به نام خدا. مخاطبان عزیز روزنامه هشت صبح سلام، به تویتر اسپیسی امشب خوش آمدید. موضوع برنامه امشب پیامدهای اجتماعی و فرهنگی منع زنان از آموزش کار است و اینکه آیا مسئله فقط آموزش کار زنان است یا نفس حکومت طالبانی و رژیم انحصارگرای طالبانی. سقوط جمهوریت سقوط صرف یک سقوط نظام سیاسی نبود، آنچه در 15 اگست 2021 رخ داد یک فروپاشی تمام عیار بود. در آن روز مسیر تاریخ عوض شد و همه چیز مسیر منفی و معکوس به خود گرفت. اقتصاد شکننده کشور آسیب دید و بسیار جدی هم آسیب دید که هنوز عمق و پهنای آن محاسبه نشده. سیاست مبتذل شده و فساد خلاف شعار طالبان که همیشه تاکید بر مبارزه با فساد و محو آن میکنند، همچون اژدهای خون‌آشام قطره قطره خون جامعه را میمکند و نمونه های فساد گسترده طالبان را میتونیم در ریاست پاسپورت و روند توزیع پاسپورت با عنوان یک سند ملی ببینیم. بدون شک فرهنگ و اجتماع نیز از آمدن طالبان متاثر شده و به دست کسان مدیریت میشه فعلا وضعیت، که با هر دو پدیده هم فرهنگ و هم اجتماع آشنایی چندانی ندارند و یا آنچه را به نام فرهنگ افغانی و جامعه پیشکش میکنند و میخواین با سرنیزه با زور سرنیزه تحمیل کنند، نسبت وثیقی با جامعه افغانستان ندارند. برای همین اگر ربط وثیقی و نسبت وثیقی با جامعه افغانستان میداشت، تعمیل آن نیاز به برچه و تفنگ و سرنیزه نداشت. مردم وقتی فرهنگ مال خودش می بود آن رو میپذیرفت و آن مخالفتی نداشت. ولی حالا طالبا یک از دلایلی که برای انسداد و بستن مکاتب و دانشگاه ها آورده و همچنان منع کار زنان، بحث فرهنگ افغانیست. ادعا کردن که این آموزش زنان با فرهنگ افغانی در مقایرت قرار داره و به خاطر اونا در دانشگاه و مکتب را تخته کردن، در حالی که می دانیم جامعه افغانستان، ما همه ما و شما در جامعه افغانستان زندگی کردیم، جامعه افغانستان با آموزش زنان مخالف نیست و اگر مخالف می بود طی دو دهه گذشته میلیون ها دختر به دانشگاه و مکتب نمی فرستاد. به هر حال طالبا در مجموع با نظام آموزشی و تعلیمی سرستیز در پیش گرفتن و مشخصا جامعه زنان را هدف قرار دادن، که اگر اندکی از دروازه دانشگاه و مکتبم بیرون نگاه کنیم، میبینیم که در جاده، در خیابان، در پارک، در تمامی فضاهای عمومی اثری از زنان دیده نمیشه. جامعه کاملا یک جامعه مردانه شده و پیامدهایی که یعنی منع آموزش زنان و منع کار زنان برای خانواده هایی که زنان سرپرستی از اوناست به بار میاره، این پیامدها رو ما بررسی میکنیم با مهمانان عزیز برنامه، خانم حسنا جلیل و خانم زرقا یفتلی. برنامه امشب رو با خانم حسنا جلیل شروع میکنیم. خانم جلیل، طالبان زنان را از تمامی حوزه های عمومی حذف کرده، از مکتب تا دانشگاه و جاده و بازار و محل کار و دفتر و پارک و هر جای عمومی دیگر. با توجه به این که بسیاری از زنان کارمند و کارگر، زنان کارمند و کارگر تنها افراد با درآمد خانواده های خود بودند، پیامدهای اجتماعی این تصمیم طالبان چی میتونه باشه؟ من آموزش زنان چه پیامدهای فرهنگی مشخصا خود داشته باشه؟ بفرمایید خانم جلیل. سلام به همه، سلام آقای نظری، تشکر از این که همه چیز ما برگزار کردین، برنامه را برگزار کردین و خوش هستم اینجا چیرای دوستان میبینم که با ما وصل شدن. در قسمت عنوان خود برنامه ما میخواستم بگویم که شما وقتی که ما شما میگیم که آیا مسئله فقط آموزش و کار زنا است، به این معنی است که ما این مسئله را کوچک میسازیم.
اگر مسئله حتی فقط کار آموزش زنا هم باشد، مسئله بسیار بزرگ است و پیامدهای این مسئله تنها مسائل اجتماعی و فرهنگی نیست، چون ما بسیار مشکل است که ما رشد اجتماعی و فرهنگی افغانستان جدا بسازیم از رشد اقتصادی و سیاسی افغانستان. ای که زنا امروز نمیتانه درس بخونه، حق تحصیلشان گرفته شده و حق کار از وا گرفته شده. فکر می کنم کلانترین ضربه ای که میزنه رشد اقتصادی افغانستان است. اگر ما ببینیم که چقدر زنا شاغل بودند در افغانستان و چقدر خانمایی بودند که نانآور خانوادهشون بودند و افغانستان من از یک کشوری که دهه ها میشه اقتصاد غیر رسمیش قوی تر از اقتصاد رسمی است و زنا در هسته و اقتصاد غیر رسمی قرار دارد، فکر می کنم رشد اقتصادیشان افغانستان کلانترین ضربه ای است که زده میشه و در پالوی از رشد سیاسی افغانستان. مسئله زن، مسئله آزادی زن، حقوق زن ها که نه تنها به تحصیل و کار ختم میشه، دسترسیشان به عدالت یک مسئله کلانتر از او است که اولین حقشان بود که ازشان گرفته شد. همه اینا پس دوباره رب به این میگیره که افغانستان یک کشور فراموش شده و در انزوا دوباره قرار میگیره، یا افغانستان یک کشور حساب میشه و وصل میشه با بقیه کشورها در دنیا. و مسئله اجتماعی فرهنگی که میتونیم روی صحبت بکنیم، من در عمومیات میتونم روی مسائل فرهنگی صحبت بکنم، اما فکر میکنم خانم افتلی بهتر میتونن روی صحبت بکنن. افغانستان ما نمیتونیم خلاصه بکنیم یا چهره افغانستان خلاصه بکنیم به یک چهره مردانه، غیر قابل قبول است دیگه. فکر میکنم دلیلی که افغانستان یک وقتی هم به انزوا رفته بود، نه تنها یک چهره خشن و آسیب پذیر به تروریسم داشت، بلکه یک چهره مردانه از خود به جا گذاشته بود، فکر میکنم سال 1990. و در این زمان مسائل اجتماعی، وقتی که جامو پیامدهای اجتماعیش ایست که وقتی که ما یک خانم اجازه نمیتیم که تا یک مرکز صحی بره بدون یک مرد، خانومی که مرد نداره در خانوادهش، بعد در اثر جنگ سالا جنگ در 20 سال گذشته قبل از او در جریان جنگای داخلی در زمان رژیم قبلی طالبا در هیچ مرد در خانوادهش نمانده، اجازه وقتی که برش داده نمیشه که به مرکز صحی بره، وقتی که به یک خانم اجازه داده نمیشه که کار بکنه در حالی که خانم یگانه سرپرست خانواده است، شوهر نداره و طفل یتیم خود باید نان بده. و ما تعدادی و خانم ها رو به هزارها داشتیم داده. من فکر میکنم بحثی است که طالبا با زنا سر ستیز داره. نظام آموزشی بله، طالبا چون یک بی سواد هستن اما ارزش آموزشان هم میفهمن، و مسئله دومی است که عقیده به نظام آموزشی ندارن. شاید برشان مشکل باشه که آموزش با رشد افغانستان رب بته و یا یک آموزش در دیدگاهی که اونا بر افغانستان داره جایگاهی نداشته باشه، اما فکر میکنم سر ستیز طالبا با زن داره. یعنی مسئله که زنا هستن، زنا رو مشخص هدف قرار داده شده و تنها آموزش نیست که از زنا گرفته شده، تعریف جایگاه اجتماعی و جایگاه زن در جامعه افغانستان برای طالب من فکر میکنم بسیار محدود است. و برداشت ما این است که طالبان زن در عموم هدف قرار داده و تمام حقوق و حقوق اساسیشان را پایمال کرده ده 1.5 سال گذشته و هیچ تفاوتی نداره با سالهای 1990 وقتی که طالبان اولین بار افغانستان در افغانستان در قدرت آمده بود. و او خاطر اگر ما بگویم که پیامد اجتماعی و فرهنگی من آموزش و کار زنا، تنها نمیتونیم که خلاصه بکنیم به پیامدهای اجتماعی، من میتونم بگویم که اول از رشد اقتصادی افغانستان شروع میشه و باز بعد از اون میریم به مسائل سیاسی و اجتماعی و فرهنگیش. و در عین زمان اگر ما در نظر بگیریم که چه ظرفیت‌ها در افغانستان ساخته شد در بین زنها و اینا چقدر سهمشان هم فعال بود و هم سهم بامنی داشتن از هر لحاظ در هر گوشه افغانستان، اگر ما ببینیم یعنی یک سرمایه ای است که در حال حیف شدن است میتونم بگویم. و مسائل فرهنگی و اجتماعی رو من فکر میکنم خانم یفتلی چون فعالیت مدنی در افغانستان در 20 سال گذشته داشتن و شاید بتانن بهتر سر این مسئله اضافه بکنن. بسیار تشکر خانم جلیل. خانم یفتلی رو خوش آمد میگیم. خانم یفتلی، امی سوال دقیقاً از شما میپرسیم، پیامد اجتماعی و
فرهنگی منی آموزش زنان و کار زنان در نهادهای داخلی و خارجی چیه؟ چه پیامدی برای جامعه داشت داره و برای ویژه وجود نداشته طالبات چه پیامدی میتونه داشته باشه؟ روی تعامل جهان با طالبان میتونه تأثیر بگذاره؟ بفرمایید. تشکر نظری صاحب، سلام بر شما و دوستای بسیار گرامی که اینجا حضور دارند ای اسپیس. ما واقعا خوشحال هستم و استقبال میکنم برگزاری همچون گفتمان ها و بحث ها را تا ای که بیشتر تبادل نظر صورت بگیره، موضوعات و بخصوص محدودیت ها و محرومیت هایی که امروز از سوی طالب ها اعمال میشه بالای زن های افغانستان، و متاسفانه هر روز این محدودیت ها و محرومیت ها افزایش پیدا میکنه و ساحه زندگی را برای زنها در کل برای تمام مردم افغانستان و بخصوص برای زنهای افغانستان محدود می سازه. برگزاری همچو گفتمان ها می تانه که واکاوی بیشتر در رابطه با پیامدهای منفی این محدودیت ها، این محرومیت ها و ای که زنها از حقوق اساسیشان محروم ساخته شدن، حقوق که اجنا و مانی نه از لحاظ شرعی و نه از لحاظ قوانین ملی و بین المللی در دسترسی به آن وجود داره، و مطمئنن که این وضعیت، این محدودیت، محدود کردن زنها و ای به حاشیه راندن زنها، فراموش کردن زنها، منزوی کردن زنها از جامعه، از حضورشان در عرصه های مختلف، از حضورشان در عرصه مشارکت سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی، پیامدهای بسیار منفی را بالای زنها، بالای خانواده ها و در کل بالای جامعه میتونه داشته باشه. و مطمئنن که ما میتونیم این آسیب ها را، این پیامدهای منفی را در کوتاه مدت، در میان مدت و در دراز مدت که مطمئنن پیامدهای منفی بنیادی را خواهد داشت در دراز مدت، از امین آلا قابل محسوس است و همه ما مشاهده کرده می دانیم. در رابطه با پرسش که شما مطرح کردین، متاسفانه من کار زنان در نهادهای غیر دولتی ملی و بین المللی پیامدهای فراوان دارد و می تواند داشته باشد. نخستی که با این تصمیمی که طالب ها گرفتن در قسمت منع کار زنها در ادارات ملی و بین المللی، حدود 80,000 زن بیکار شده است. 80,000 زنی که همگیشان نانآور خانواده‌هایشان بودند. این زنها به شکل از اشکال خانواده‌های خود و در پهلوی خانواده‌های خود چندین خانواده دیگر را حمایت می‌کردند، از لحاظ اقتصادی حمایت می‌کردند و حداقل فرصت داشتن نان برای چندین خانواده دیگر هم مهیا می‌ساختند. با بیکار شدن این زنها، با بیکار شدن 80,000 زن، نه تنها خود این زنها با وضعیت بد اقتصادی مواجه شدن، بلکه خانواده هایی را که به صورت مستقیم، به صورت غیر مستقیم کمک میکردن، این خانواده ها هم به شکل بسیار فجیع با مشکلات بد اقتصادی مواجه شدن. نظر به احصایی که و یا آمار که ما از تعداد خانواده ها در افغانستان داریم، اما یک آمار که همیشه به اساس از او تحقیقات و پژوهش ها صورت میگیره، اگر هر خانواده را ما 7 نفر الا 10 نفر در نظر بگیریم، تعداد کسایی که در یک خانواده زندگی میکنن، با بیکار شدن 80,000 زن، حدود 3 میلیون تن با مشکلات جدی و پیامدهای بد اقتصادی که بیکار شدن این زنها با خود داره، 3 میلیون انسان در افغانستان با این پیامدهای بد اقتصادی مواجه میشن. زنهایی که امروز از کار بیکار شدن، این زنها در هر بخش از کار خود دارای تجربه و تخصص بودند، سالهای سال کار کردند در بخشهای مختلف مدیریتی، در بخشهای مختلف اداری. با ممانعت کار این زنها،
مطمئنا بخش هایی که زنها در آن کار می کردن، بخش هایی که توسط زنها رهبری می شد، بخش هایی که حضور زن در مدت 20 سال گذشته سبب شده بود تا پیشرفت های در او بخش ها صورت بگیره، مطمئنا که به صورت قسمی فلج خواهد شد. و این فلج شدن بخش های مختلف نهادهای ملی و دولتی می تانه که آسیب بسیار جدی را به سیستم اداری نهادها وارد کنه، که مطمئنا این در طی سالیان در سالهای آینده پیامدهای بسیار منفی را به سیستم اداری افغانستان خواهد داشت. و در پهلوی این مورد، داشتن کار و درآمد برای همه انسان ها یک موفقیت است و هدف زندگی است. هر انسان چی زن چی مرد تلاش میکنه، تحصیل میکنه، میآموزه و باز هدف، یعنی در کل هدف عمومی است که یک کار داشته باشه و از این کار بتانه یک منبع درآمد بر خودش، بر خانوادهش و برای دوستاش داشته باشه. من کار برای زنان همه قسمی که ما دیدیم در طول 1.5 سال گذشته، ما دیدیم و مثلا گزارش هایی که ما داشتیم، تحقیقات که انجام شد در رابطه با زنانی که کارشان از دست داده بودند، زنانی که در ادارات دولتی کارشان از دست داده بودند، گزارش ها آکی از آن بود که هزاران زن، صدها هزار زن با مشکلات شدید روانی مواجه شده بودند. و همچنان در پهلوی مشکلات روانی، بلند رفتن خشونت های خانوادگی، افزایش فقر و ویرانگر، همچنان بلند رفتن آمار ازدواج کودکان در افغانستان که متاسفانه قربانی ازدواج کودک ها هم اکثریتش کودک های دختر بوده، و بر علاوه خشونت های فیزیکی و خشونت های روانی در خانواده ها، و همچنان در پهلوی از این سایر موارد بسیار شدید از انواع مختلف خشونت ها در جامعه افزایش پیدا کرده بود. زمانی که ما ای 80 هزار زن هم بالای زنهایی که در ادارات دولتی کار میکردن و وظایفشان از دست داده بودن، از کار منع شده بودن، بازنشسته شده بودن، ای تعداد هم اگر بالای 100 هزار زن که قبلا وظایفشان از دست دادن ما علاوه کنیم، مطمئنا شمار زنانی که با مشکلات شدید روانی، با مشکلات شدید اقتصادی، با خشونت های خانوادگی و همچنان با خشونت های از قبیل ازدواج کودکا در سن خردسالی، فروش کودکا، بخصوص کودکای دختر که خودشنودگی خشونت بالای زنها در افغانستان است، این آمار بیشتر میشه و افزایش پیدا میکنه. امین قسم، من تحصیل برای دختران و استادان زن در دانشگاه های مختلف، چی در کابل و چی در ولایات، در کنار بیکاری چند هزار استاد و خدمه زنی که در دانشگاه ها کار می کردن، کارمندان اداری که در دانشگاه های مختلف، کارمندان اداری زنی که در دانشگاه های مختلف کار می کردن، به شدت صدها هزار زن و دختر دیگر افسرده ساخته. و یقیناً ای زنان و دختران، از زنان و دختران را که امروز از حق آموزش محروم شدند، زنهایی را که اونا دیگه حق تدریس در دانشگاه را ندارن، اینا را از امیدوار بودن در آینده، از ای که امیدوار باشند که اونا میتونند در آینده یک نقش داشته باشند برای خودشان، برای مردمشان و برای سرزمینشان، ناامید کرده. و یک نسل که مدتها سالهای سال با بسیار امیدواری، با تلاش و آرزو درس خوانده بودند، اینا فرصت پیدا کرده بودند که به دانشگاه ها راه پیدا کنند با وجود تمامی مشکلاتی که وجود داره. دخترای ما که در دانشگاه ها بودند، اینا با تحمل مشکلات فراوان، فقر از یک سو، وضعیت بد امنیتی که سبب شد دختران ما در آموزشگاه ها مورد عملات قرار بگیرن و حتی زندگیشان از دست بدن، تهدیدات امنیتی یکی از مشکلات بود که همیشه وجود داشت و وجود داره، تا اینکه بالاخره دخترها، یک تعداد دخترها فرصتی را به دست آورده بودند تا اینکه در دانشگاه ها و دانشکده های مورد نظرشان راه پیدا کنند و بالاخره فرصت تحصیل
در امور رشته هایی که آرزو داشتن، در رشته هایی که علاقه داشتن به دست بیارن و باز بعد از او به او ادامه بدن. متاسفانه ما دیدیم که طی یک فرمان اما آرزوها، اما امیدها و اما تلاش هایی که دختران جوان ما داشتن، تمام ای آرزوها و تمام ای رویه هایشان از دست رفت و این واقعا یک فاجعه است. یک فاجعه است که تنها یک نمونه داره، تنها یک مورد داره در تمام جهان و او هم در افغانستان. یعنی افغانستان امروز در جهان یگانه کشور است که زنها از تمام حقوق اساسی و اولیشان محروم ساخته شدن. در هیچ کجای جهان ما این گونه ظلم و آپارتاید جنسیتی شرم‌آور سراغ نداریم. حتی در بدترین در کشورهایی که از لحاظ فقر اقتصادی و از لحاظ نداشتن امنیت به مراتب بدتر از افغانستان هستند. متاسفانه افغانستان زیر حاکمیت طالبان نمونه بارز از وحشت و ظلم که نمیتانیم او را وصف کنیم. امروز متاسفانه افغانستان نمونه بارز از ظلم و وحشت ترس علیه زنها در افغانستان است و که متاسفانه این نوع ظلم و وحشت در برابر زنها در هیچ جای از تاریخ بشر پیشینه نداشته و در هیچ جای دنیا بجز از دور پیش حاکمیت ای گروه وجود نداشته، که در یک کشور میلیون ها انسان تنها به خاطر جنسیتشان، تنها به خاطر ای که زن هستند، اونا از تمام حقوق و آزادی هایشان محروم ساخته شوند. و متاسفانه او حقوق و آزادی هایی که ایج نوع مشکل، ایج نوع مانعی در دسترسی به حقوقشان وجود نداره. ای برخورد ها و ای روی کرد ها میتونه که فرهنگ زن ستیزی را در جامعه بیشتر حاکم بسازد. متاسفانه افغانستان یک جامعه سنتی است و مطمئنا این محدودیت ها قسمی که من قبلا هم اشاره کردم در دراز مدت پیامد های بسیار منفی را میتونه بالای زن ها و در کل بالای جامعه باشه. فرهنگ زن ستیزی را نهادینه میسازد در جهان، انکار زنان از جامعه ترویج میکنه، بیشتر تجربه ترویج میکنه در سالهای آینده. یعنی به طور کل نسل نو افغانستان، نسل جوان افغانستان، زمانی که اینا روی کار میآیند، مطمئنا اینا کسایی هستند که با یک ذهنیت و با یک فرهنگ زن ستیزی که در جامعه بود، اینا بزرگ شدن، اینا رشد کردن در این وضعیت و خود اینمی نسل سبب میشه تا اینکه انکار زنها را در جامعه بیشتر نهادینه بسازند. و مطمئنم دوام این وضعیت میتونه که ذهنیت زن ستیزی را در خانواده ها افزایش بده. امروز زمانی که ذهنیت زن ستیزی و یایی که خشونت ها در برابر زن و یایی که دیدگاه افراطی داشتن در برابر زن در خانواده ها به وجود می آید، در خانواده ها نهادینه میشه، رشد میکنه، این بسیار خطرناک است. این بسیار میتونه پیامدهای منفی را داشته باشه. ذهنیت جامعه، ذهنیت افراد جامعه، یعنی کار نیست که این یک شبه تغییر کنه. و زمانی که اگر بر تغییر این ذهنیت ها، ذهنیت زن ستیزی در خانواده ها کار صورت بگیره، من فکر میکنم که این بسیار وقت گیر است و امیدواری ای که وضعیت این ذهنیت ها تغییر کنه در کوتاه مدت بسیار کم است. و در پهلوی از این محدودیت ها و این محرومیت ها سبب میشه که متاسفانه رفته رفته آیسا آیسا زنها را من حیث یک گروه منفعل و ناکارا و نامود میکنن، در حالی که در این ناکارایی، در این محدود محروم شدن از حقوقشان زنها هیچ نقش ندارن. ولی پیامدهای اجتماعی ازی با گذشت چندین سال سبب میشه که زن من حیث یک قشر که هیچ نوع توانایی نداره و هیچ نوع مطمئنا زمانی که چندین سال فرصت ها زنها گرفته و زنها منزوی ساخته شوند، زن اخ مشارکت سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی را نداشته باشه، مطمئنا امو خود زنها هم امو انگیزه را که بر پیشرفت ترقی مشارکت دارن از دست میدن و این خودش سبب میشه که زن من حیث یک قشر و گروه منفعل و ناکارا در جامعه بروز کنه و به می دیدگاه شناخته شود. و
و متاسفانه می خواهیم با یک جمله ختم کنم. قسمه که همگی ما شما در جریان هستیم، از در حدود 17 ماه پسین فرمان هایی که از سوی گروه طالبا صادر شده، حدود 60 فرمان در رابطه با برای محدودیت محدود ساختن و محرومیت زنها از حقوق اساسی و اولیشان است، و این مطمئنا و این یقینا بیانگر موجودیت آپارتاید جنسیتی و یایی که تبعیض ساختاری در داخل افغانستان است. نیاز است که موضوع آپارتاید جنسیتی واقعی بیشتر شود و دادخواهی صورت بگیرد تا ای که آپارتاید جنسیتی در افغانستان از سوی شورای امنیت سازمان ملل متحد به رسمیت شناخته شود و همه قسم برنامه هایی که به خاطر مبارزه با آپارتاید جنسیتی در افریقای شمالی گرفته شده بود، نیاز است که همچو برنامه ها بر افغانستان در افغانستان برای حمایت از زنهای افغانستان برای مبارزه با آپارتاید جنسی در افغانستان روی دست گرفته شود. تشکر. بسیار تشکر خانم یفتلی. خانم حسنا جلیل، شما از عنوان بحث ما هم انتقادی داشتیم که بابتش تشکر میکنیم، اما یک بین کانتکست، یک بین قوس، یک توضیح کوچک میخوایم بدم که بحث تقلیل مسئله آموزش زنان نیست منظور ما از عنوان. بسیار واضح است که آموزش و کار زنان بسیار مهم است و پرداختن به او، دایر کردن یک تویتر اسپیس به این معنی است که ما به او اهمیت میدیم و از نظر ما بسیار هم کلان است و اهمیت دارد. ولی دو نگاه و دو تحلیل بسیار شایع است در رسانه های افغانستان، در سوشال میدیا. یک از تحلیل هایی است که طالبا از لحاظ عقیدهی با آموزش زنان مشکل دارد، عقیده اونا اجازه نمیده که زنان آموزش ببینه، و دیدگاه دیگر که دیدگاه قدرتمندی هم هست یه است که قدرتمند به لحاظ که آدم های زیادی مطرح کردن پرطرفدار است، یه است که میگن آموزش زنان، من آموزش زنان، من کار زنان، اینها بیشتر برای ایجاد کردن سرسده های رسانه‌ای است و حاشیه سازی است تا به اصل مسئله که همان حاکمیت یک گروه افراطی و تروریستی بر کشور باشه. این مسئله اصلی همین است و این مسئله به حاشیه برده شود و بحث های کوچکتر از آن که به نظر ما بحث آموزش زنان از نفس حاکمیت طالبان کوچکتر است. اینا طالبا علاقه دارند که بحث کوچکتر را بزرگتر بسازد تا اصل مسئله به حاشیه برود و مورد توجه و انتقاد جهانی و ملی قرار نگیرد. از نظر شما اگر مثلا آموزش امین فردا طالبا بیاید بگه ما حق آموزش را برای زنان بدون هیچ گونه محدودیت میپذیریم و احترام میگذاریم، حق کارش را بر رسمیت میشناسیم، آیا مسئله با همین دو حق حل است؟ بفرمایید. برداشت به این است که اگر اول حاکمیت طالبان در افغانستان و در بیرون از افغانستان به هیچ کشوری قابل قبول نیست، یعنی من فکر نمی کنم کدام کشوری است، بعضی کشورهایی هستند که از طالب قبلا حمایت کرده بودند به شمول پاکستان و چندین بار اعلام کردن به این که هیچ مشکلی نمی بینند در افغانستان تحت حاکمیت طالبان، اما هیچ کشوری جرات نکرد استاده شود من ایس اولین کشور و افغان طالبان را من ایس یک حکومت در افغانستان به رسمیت بشناسه. من فکر میکنم کل دنیا با حاکمیت طالب مشکل داره و ای که ما بگوییم که قصه بحث گرفتن حق زن طالب من ایس یک ابزار استفاده میکنم به ای که بحث عمومی و کلانتری که دنیا با حاکمیت طالب مشکل داره او را به حاشیه بکشم، من فکر میکنم برعکس است. از طالب وقتی که افغانستان گرفت، توقع مردم افغانستان و توقع جامعه جهانی به حدی پایین بود که اگر یک ایده از دستاوردهای 20 ساله را در افغانستان حفظ میکردن، من فکر میکنم چانس زیادتر داشتن
و یا امیدواری برشان زیادتر بود به یک به رسمیت شناخته شوند و ای که هر روز اینا یک محدودیت جدید سر زنا در افغانستان وضع می کنند. برعکس مسئله حاکمیت طالبان را هر روز هایلایت می کنه این مسئله، هر روز دلیلی که به کشورهای جهان دلیلی که طالبان به رسمیت شناخته نشود قویتر و قویتر می کنه. و اکثریت کشورها حتی دلیل برشان به شمول کشورهایی که کمک های بشر دوستانه می کنن همیال یک دردسر کلانشان ای است من حیث کشورهایی که عقیده به برابری جنسیتی داره، عقیده به آزادی زنا داره، بسیار مشکل شده برشان به ای که کمک های بشر دوستانه را در افغانستان برسانه، چون آخرین فرمان طالبا اما متنش بسیار واضح گپ ای است که ما شما در افغانستان فقط اجازه دارین به مرد افغانستان خدمت کنین و کمک بشر دوستانه برسانین. و بسیار مشکل شده با آن که بسیار یک پروسه یا یک تصمیم بسیار مشکل است به اکثریت کشورها و به اکثریت نهادهای خیریه. ما فکر میکنم که اونا رو در یک مقطع بسیار در یک وضعیت بسیار خراب قرار دادن از لحاظ تصمیم گیری. از یک طرف ما یک کشوری هستیم که هزارا بیجا شده داخلی داریم، یک کشوری هستیم که هزارا مهاجر داریم بیرون از افغانستان که نصف فامیلایشان در داخل افغانستان به جنجال است، نصفشان در بیرون از افغانستان، یک کشوری است که با فقر 25 نرم میکنه و در 20 سالم وضعیت اگر ما بگیم که به حالت ایدئال خود بود نبود. ما در این وضعیت اگه ببینیم اگه طالب فکر میکنه که با قصه هر روز محدودیت جدید وضع کردن بالای حق زن اینا موضوعی کلانتر که مخالفت با حاکمیت طالب هست در سراسر دنیا یا حداقل میتونم بگویم با رژیم هایی که در سراسر دنیا هست این مسئله رو به حاشیه میکشه، برعکس هر روز هایلایت میکنه که ما کی هستیم و هر روز هایلایت میکنه و دلیل به رسمیت نشناخته شدنشان دلیل محدود کردن همکاری های کشورها را مشروع میکنه، مشروعیت میبخشه به دلیلی که افغانستان هر روز کشورها کوشش میکنن به حاشیه بکشن. آخرین مثالش ما مثال استرالیا داشتیم که استرالیا کنسل کرد مچ خوده، اما این شروعش است، بعد از این زیادتر و زیادتر میشه این محدودیت ها، اینا افغانستان را به حاشیه میکشن. بسیار تشکر خانم جلیل. اگرچه به نظر من خب بحث مشروعیت دلایل جامعه جهانی اصلا پرداختن به او به نظرم خیلی مهم نیست، به خاطر که کل دلایلی که جامعه جهانی برای عدم به رسمیت شناختن یا عدم مشروعیت دادن به حکومت طالبان داره منطقی است. مثلا تمامی حقوق ابتدایی بشر چه زن و چه مرد، یعنی در افغانستان تنها بشر آسیب ندیده چه زن و چه مرد، حتی پرنده ها هم هرچند دانه در چند روز پیش به اونا دادن اما پرنده ها هم بیرویه شکار میشد زیر سایه طالبان، اونا هم آسیب دیدن، حیات وحش آسیب دیده، فضای تنفس کردن آسیب دیده، محیط زیست آسیب دیده، همه چیز، آثار تاریخی، آثار فرهنگی. اما بحث ما مشخصا همی بحث آموزش پیامدهای اجتماعی و فرهنگی آموزش زنان است. اما با توجه به این که شما بحث سیاسی مسئله را پیش کشیدین، من میخواستم اینم از شما بپرسم که پیامدهای سیاسی مشخصا نمی تصمیم طالب ها چیست، این تصمیم من آموزش و من کارش مشخص، آنچه تا حال اتفاق افتاده مثلا نمی موردی که از استرالیا اشاره کردین یا مثلا قدی بسته های دلاری که در هفته های اخیر اتفاق افتاده، این رو به نظر مردم میدونن، پیش بینی شما برای آینده چی است؟ در آینده چه پیامدهای عملی و مشخص برای طالبات خواهد داشته باشه؟ این دو تصمیم من آموزش در دانشگاه ها و مثلا کل مکاتب، من آموزش زنان و من کار زنان. کشورها هنوز هم با طالبا همکاری میکنن به خاطر اگر طالبا بتونه یک ابزار به خاطر مبارزه با داعش باشه، یعنی اما در غیر از او فراتر از او همکاری های فراتر از مبارزه با داعش یا با دیگر گروه های تروریستی که خودش یک مسئله خنداور حداقل به من است که طالب بیایه و مبارزه با داعش کنه یا به یک قوی مبارزه با تروریسم تبدیل شود، اما تا
طالبا فکر می کنم افغانستان با حداقل نقض حق زنان، چون یک مسئله است نقض حقوق بشری در افغانستان، یک مسئله بسیار کلان است، اما چون مسئله زن در سراسر دنیا بسیار جدی گرفته میشه، نقض حقوق زن، فکر می کنم زیادتر افغانستان در سر خط خبر میاره، افغانستان زیادتر به سر زبان ها میاره. و من فکر می کنم با محدودیتی که اگر از دید بیرون ببینیم، با محدودیتی که زنها که طالبا بالای حق زنها یا بالای امو فعالیت زنها وضع کرده میره، هر روز یک اضافه کرده یک اضافه کرده میره، افغانستان محدود میکنه یا دوباره امو مسئله سالای 1990 میشه که افغانستان به حاشیه میکشه و به یک میدان جنگ غیر رسمی کشورهای منطقه و جهان به خاطر مبارزه با تروریسم یا به خاطر دشمن مبارزه با امو تهدیدات کشورهای غربی تبدیل میکنه، که اصلا امو اگر ما ببینیم افغانستان از لحاظ رشد اقتصادی و فرهنگی و سیاسی خود، نمیتونم بگویم که استاده میشه رشدش، میتونم بگویم که بس به دهه ها پس دوباره به عقب برمیگرده. حتی همیال با آن که افغانستان نمیتونیم بگویم که 20 ساله پیشرفتش کلش از بین رفته، چون در افغانستان 70% نفوس ما یک نفوس کاملا متفاوت است، جوانای کاملا متفاوت است، مردم بی سر و صدای سالای 1990 دیگه نیستن، کسایی هستن که بسیار وصل هستن. اما هنوز هم اگر ما در نظر بگیریم افغانستان بسیار زیاد به عقب برگشته با 1.5 سال حکومت طالبان. اما در عین زمان اگر از دید داخلی ما ببینیم، طالبان نه تنهایی که امو جامعه را ضرر میرسانه یا رشد اجتماعی افغانستان ضرر میزنه، تیشه به پای خود میزنه. طالبان همیال کلانترین مشکلش ظرفیت پیش بردن دستگاه حکومتی است که به میراث ازشان از 20 سال گذشته برشان مانده. و اینمی زنا 30% اینمی ظرفیت بود در افغانستان، ده کسایی را که امروز محدودیت سر کارشان وضع کرده، تنها در داخل حکومت 30% اینا ظرفیت می آوردن و 11%شان کسایی بود که در بستای بسیار کلیدی و بستای تصمیم گیری کار می کردن. من فکر می کنم کلانترین جنجالی را که طالب برای خود میاره قصه ظرفیت در دستگاه حکومتی است. و هر روزی که امون رژیم طالبا یا دستگاهشان کوتا میاره به این که بر مردم رسیدگی بکنه یا امون خدمات بر مردم فراهم بکنه، من فکر میکنم فعالیت های مدنی، جنجال هایی که از داخل یا فشارهای داخلی سرشان زیاد شده میره. و فکر نمیکنم طالبا با اگه این فشارها زیادتر دوام بیاره و نمیتونم بگویم مردم، گرچندی که یک روایت غربی بود که گویا مردم افغانستان یا طالب یک مشروعیت داخلی داره بین مردم افغانستان، که من همیشه با او مخالف نظر بودم، شاید در 20 سال گذشته مردم حمایتشان از حکومت قبلی کم کرده باشن، اما ای به این معنی نبود که طالب طرفداری از طالب که مردم طرفداری از طالب کرده باشه. اما ای که هر روز ظرفیت طالب کم و کمتر شده میره به ای که امو خدمات اساسی و حداقلی رو به مردم فراهم بکنه، ما فکر میکنم اینی نارضایتی مردم باز یک چهره متفاوت تر میگیره که او باز پس دوباره به تداوم رژیم طالبان ربط میگیره. اما حتی از لحاظ فرهنگی اگه بگویم، افغانستان یک مسئله بود که پیشتر میخواستم به او اشاره بکنم، افغانستان یک کشوری است که رشد فرهنگیش دهه هاست که امو استاده بوده، متوقف بوده. 20 سال گذشته یک فرصت بود ما تا اندازه ایره مردم افغانستان امو چرخ دوباره به چرخ دادن شروع کرد، اما وقت میگیره، 20 سال کافی نبود. امروز اگه ما از لحاظ فرهنگی ببینیم افغانستان، حتی ای که افغانستان در بیرون از افغانستان چی رقم یک تصویر از لحاظ فرهنگ خود داره یا مو تنوع فرهنگی چطور نمایندگی میشه، ما فکر نمی کنم که یک تصویر مثبت باشه. و یک دلیلش جنگ داخلی و طالبای قبلی، رژیم قبلی طالبا بود، و یک دلیل دیگه رژیم فعلی طالبا است. به او خاطر من فکر می کنم یک طالبان نتنایی که در بیرون از نتنایی که
وضعیت اجتماعی یا مردم را به تکلیف کردن، ریشه به پای خود هم میزنن. بسیار تشکر خانم جلیل. خانم یفتلی، شما پیشتر اشاره کردیم که یک از دلایل، البته به اون یک از دلایل آموزش کار، یک از دلایل آموزش یافتن کار بود، اما با توجه به که دیگه بحث کار زنان حداقل با فرمان اخیر طالبان منتفی است، حتی اگر روزنه برای گشایش دانشگاه و مکاتب برای دخترها هم ایجاد شود، به نظرم چیزی که در اینجا وجود نخواد داشته باشه امید است، امیدی به آینده و امیدی به آینده کاری مشخصا. در چنین وضعیتی، در چنین ناامیدی، به نظر می رسد که انگیزه برای تلاش بیشتر و آموزش بیشتر خلق نخواهد شد. شما چی فکر میکنین؟ راهی برای زنده نگه داشتن آخرین رمق های از امید، امیدی به آینده بهتر، امیدی به آینده کاری وجود دارد؟ میتوان چنین آینده ای را تصور کرد که به اصطلاح یک انقطاع نسلی بین زنان صورت نگیرد و آموزش زنان قطع نشود، به صورت مستمر و پیوسته ادامه پیدا کنه، هرچند خوب فراز و فرودهای داره، خب فعلا فرودش را تجربه میکنیم. امید را میتوان در وضعیتی که رو به وخامت است، امید را در امیدی آینده بهتر، آینده کاری بهتر در دل زنان و مشخصا دانش آموزان دختر زنده نگه داشت؟ اگر بله، چی راه کاری مثلا با تعداد زیاد از دخترها که در ارتباط هستم، از خانواده و دوستا دیگه هیچ انگیزه ای نداره، راهکار برای حفظ همه انگیزه و اگر مرده باشه احیای انگیزه چیست؟ شما چی راهکار پیشنهاد دارید؟ تشکر، تشکر میکنم نظری صاحب. خب به نظر من یکی از نشانه های رژیم های استبدادی، رژیم های افراطی و زن ستیز در طول تاریخ در جهان و بخصوص امروز ما در افغانستان مشاهده میکنیم و ایست که با استفاده از ترفندهای مختلف، با استفاده از ابزارهای مختلف می خواهند که فشارها را بیشتر بسازند و می خواهند که حق داشتن زندگی را از مردم بگیرند. حتی می خواهند حق داشتن استفاده کردن از هوا را هم از مردم بگیرند. و مطمئنن زمانی که این ترفندها استفاده میشه، یکی از هر قدر که شرایط محدود میشه، هر قدر که محدودیت ها افزایش پیدا میکنه، ناامیدی ها را بیشتر می سازه. اما امیدهایی که وجود داره، آرزوهایی که وجود داره، تلاش هایی که صورت گرفته به خاطر به دست آوردن امیدها و آرزوها، او را از انسان ها در جامعه سلب می کنه و این تلاش، این امید، تلاش هایی که صورت گرفته و این امیدواری ها و این آرزوها می تانه که هم از زنان باشه و هم از مردان. ولی متاسفانه امروز در افغانستان قربانی های بیشتر وضعیت حاکم زنهای افغانستان هستند. امروز متاسفانه زنهای افغانستان ناامید هستند. ما با گروه های مختلف زنها در افغانستان کار میکنیم، تنها در کابل نه، در چندین ولایت با گروه های جوانان، با گروه های زنان کار میکنیم، با اونا برنامه های مختلف داریم و متاسفانه امیدواری نسبیه که حدود، یعنی امیدواری نسبیه که پیش از 24 دسامبر در زنها وجود داشت، در نسل نو دختران افغانستان وجود داشت، امروز شما امیدواری را نمیبینید. ایج نوه روزانه که بتانه حداقل کوچکترین امید را برای تحقق اهداف و آرزوها برای زنها و دخترها در افغانستان باز کنه، وجود نداره متاسفانه و وضعیت از این هم بدتر شده میره. ولی ای که ما چی کنیم، ما چی کار انجام بدیم تا ای که بالاخره بتانیم بیشتر مردم و بخصوص زنها را امیدوار بسازیم، ما چیگونه میتونیم که این امیدواری را در زنها و بخصوص نسل نو افغانستان ایجاد کنیم. ما فکر میکنم که ما میتونیم کارهای انجام بدیم، ما میتونیم برنامه های داشته باشیم. از او جمله یکی از امومیترین
راهکاری که میتونه تغییر در وضعیت بیاره و امیدواری را ایجاد کنه. مطمئنا امیدواری داشتن امیدواری سبب میشه که تلاش بیشتر شود، و زمانی که تلاش بیشتر شد رسیدن به اهداف سهلتر میشه، آسانتر میشه و بالاخره هدف ما میتونیم به دست بیاریم. ما همیشه تقاضا کردیم، ما هماهنگی هایی داریم، زنهایی که در نهادهای مختلف کار میکنند، چی نهادهای بین المللی و چی نهادهای ملی، تا حد امکان کوشش شود که این زنها حمایت شوند. و کمترین کاری که ما کرده میتونیم ایست که ما باید تلاش کنیم با کشورها، با کسایی که با دونرها، با سازمانهای مختلف، که اینا حداقل زنهایی را که در نهادهای مختلف کار میکنن داشته باشند و حداقل بتونن امو حقوق و امتیازات را که دریافت میکردن برشان بپردازن. با این کار، با این اقدام، ما میتونیم که دو هدف به دست بیاریم. یکی که از لحاظ اقتصادی میتونیم زنها را حمایت بکنیم. مثلا آمار را که بیشتر ما ذکر کردم، 80,000 زنه که مثلا میبخشین 80,000 زن که وظایفشان از دست دادن. ما حداقل اگر تلاش صورت بگیره و امی زنها حمایت مالی شون، حقوقشان برشان پرداخت شون، مطمئنا ایا به طرف بحران اقتصادی و فقر اقتصادی با خانوادهشان و با خانواده هایی که حمایت میکردن نمیرن. این یک راهکار است که ما حداقل در توانایی ما است و ما میتونیم میره انجام بتیم و حمایت کنیم این زنها را. و از طرف دیگه من فکر میکنم ما باید تلاش کنیم، دادخواهی کنیم در سطح بین المللی با کشورها، که کشورهای مختلف، کشورهایی که متحد به حقوق بشر و حقوق زن هستند، کشورهایی که امو پالیسی فیمینیست فارن پالیسی دارند، این کشورها باید فرصت های را بر زنها ایجاد کنند. مثلا بورسیه های مشخص را بر اعلام کنند که اینا بر زنها در نظر گرفتن، که من امیدوار استم ای روند شروع شده و روزهای آینده هم ادامه خواهد پیدا کرد، که چندین کشور پذیرفتن که اینا میخواین بورسیه های را بر زن هایی که در داخل افغانستان است برابر بسازن و اینا به کشورهای مختلف برن تا ای که به تحصیلاتشان ادامه بدن، که مطمئنا نه تنها که امیدواری را دوباره ایجاد میکنه، ظرفیت سازی میشه بر نسل جوان افغانستان، برای دختران و زنان جوان افغانستان، تا ای که اونا بالای ظرفیت خودشان بیشتر کار کنن، از این فرصت استفاده کنن. و در پلوی بورسیه ها، حداقل کشورهایی که متحد به حقوق زن هستن، اینا باید مثلا در همین وضعیت باید یک سهمیه مشخص را برای زنهای افغانستان داشته باشند، تا ای که زنهای افغانستان با خانوادهایشان بیرون انتقال بدن، که هم یک تعداد کشورها خوشبختانه همین موضوع را پذیرفتن که امچو اقدامات را یعنی در آینده نزدیک شاید روی دست بگیرن، و این خودش میتونه که انگیزه بده برای امیدوار بودن به آینده برای مردم افغانستان و زنهای افغانستان. و از طرف دیگه من فکر میکنم که ادامه مقاومت و استادگی، چی در داخل افغانستان و چی در بیرون افغانستان، توسط گروه های مختلف زنها که تاال صورت گرفته، این خودش هم میتونه که روحیه و امیدوار بسازد زنهایی را که امروز در داخل افغانستان هستند و اونا فکر میکنن که یک گروه فراموش شده هستن، جهان امروز اونا را فراموش کرده، زنهای افغانستان اونا را فراموش کردن و اینا واقعا یک گروه هستن که با حاشیه رانده شده و باید بپذیرن آنچه را که امروز بالایشان اعمال میشه، یعنی بالاخره تن به این بزن که اینا امی واقعیت است و باید ای را بپذیرن. در حالی که اگر ما کار بیشتر کنیم، تلاش بیشتر کنیم، دادخواهی ها افزایش پیدا کنه و هم در داخل و هم در بیرون این مبارزات و این دادخواهی ها افزایش پیدا کنه، این بر علاوه ای که میتونه وضعیت تغییر بده، تغییر در بهتر شدن وضعیت به وجود بیاره، مطمئنا میتونه که امیدواری را برای مردم افغانستان و بخصوص برای زنهای افغانستان افزایش بده و اونا روحیه بگیرن تا ای که مایوس نشوند و ادامه بتن به تلاش هایشان، ادامه بتن برای ترسیم امو دیدگاه هایشان برای آینده و راه بسنجن، امو پله ها را بسنجن که چگونه یا میتونن از کدام راه ها میتونن که امی اهداف را که برای آینده داشتن، برای زندگیشان داشتن، او را به دست بیارن.
بسیار تشکر مخاطبان عزیز تویتر اسپیس روزنامه هشت صبح. ما بخش دوم هم داریم که ما یکی دو سوال واقع مانده با مهمانان عزیز مطرح میکنیم. بعد از این شما کسایی که سوال نظر یا دیدگاهی داشته باشند میتونه درخواست به تبارا بیاید و سوال یا نظر خود را ارائه کنه. خانم جلیل، یک از مسائل که پیشتر به او اشاره شد که نهادهای مالی حامی افغانستان فعلا بر طالبای مالی فشار کرده، به اصطلاح تحریک ارسال بسته های دولت به کابل، این واکنش شاید شدیدترین واکنش جامعه جهانی به تصمیم اخیر طالبان همین با تحریک ارسال بسته های پول بوده. اما تاکید کل نهادها، تقریبا نهادهای بین المللی و جامعه جهانی در واکنش به همین تصمیم طالبان معمولا این بود که به اصطلاح مخالفت با کار زنان روند ارائه کمک را برای مردم به بضاعت افغانستان آسیب می زند. یعنی بیشتر از این زاویه به مسئله معنی آموزش زنان پرداخته می شود، نه به عنوان که آموزش زنان یک حق است، یک حق ابتدایی و اساسی است، باید هر شهروند افغانستان سوایی که پروسه یا پروژه یا روند دچار بنبست میشه و نمیشه حق داره آموزش ببینه. ولی متاسفانه خیلی نگاه حق محور نبوده، نگاه پروژه محور بود به نظرم. با این حال اینمی قطع یا حداقل تعلیق ارسال بسته های پول شدیدترین واکنش جامعه جهانی به تصامیم اخیر طالبا بود. شما چه فکر میکنین این تصامیم، این نهادهای بین المللی و مشخصا نهادهایی که کمک مالی میکنه افغانستان در وضعیت فعلی، فشار اینها میتونه باعث تغییر رأی و نظر طالبا شود در مورد آموزش و حق کار زنان؟ میخوایم دو تقسیم بکنم امی جواب به سوالتان. مسئله اول، آیا نگاه جامعه جهانی در پاسخ به محدودیت طالبا، محدودیت که وضع کرده در فعالیت خانما، آیا نگاهشان حق محور بود یا پروژه محور؟ برداشتم این است که هر بیانیه که از نهادهای چند جانبه بین المللی یا از کشورها وقتی که صادر شد، اولین جملهشان ای بود که این حق اساسی خانم هاست، حق ابتداییشان است. و برداشت من ای است که امو وقتی که مسئله محدودیت یا مسئله محدود کردن فعالیت های خودم در میان گذاشتن، مسئله کلان مسئله حق زن بود، تا ای که مسئله ضربه خانم جلیل، ما صدای شما رو نمیشنویم. به نظرم مشکل ارتباطی پیش آمده و وصل نیستن. خانم یفتلی، پیش از اینکه خانم جلیل دوباره وصل شود، از شما به عنوان آخرین سوال میپرسم که طالب از یک طرف جمعوری برنامه جمعوری گداها سر شهر را روی دست کرده و از طرف زمینه کار را برای زنا محدود کرده یا از بین برده، و فکر نمیکنین که وقتی زنان با توجه به یک بخش بزرگ از زنان نانآورای خانواده خود بودن، وقتی زمینه کار و درآمد از اینا رو بگیره، همی یک چرخه باطل ایجاد میکنن، چون این باعث فقر میشه و فقر قطعا یک از پیامدهایش افزایش کده هاست. شما چی فکر میکنید در این مورد؟ چرا اصلا، البته این سوال ما دو بخش داره، بخش دوم میشه است که چرا
نزدیک به 2 میلیارد دلاری که در 1.5 سال گذشته به افغانستان سرازیر شد، روی بهبود وضعیت کمک نکرد. فساد باعث شد، یا فقر به او اندازه حاد است که با 1.2 میلیارد دلار حتی اگر به صورت درست مدیریت شود قابل درمان نیست. بسیار تشکر میکنم در قسمت پرسشان خاصتان ای که طالبان چرا از یک سو یعنی تصمیم گرفتن تا ای که زنان و کودکای را که مصروف تگدی هستند در جاده های کابل و سایر ولایات اونا را جمع آوری کنه و مو دلایل هم که پیش کردن به نظر ما بسیار جالب نبودی که ما بر از اینا فرصت های کاری را مساعد میکنیم، از خاطر نیاز نیست که من بعد اینا دست به تگدی بزنن. و از طرف دیگه قسمی که شما گفتین زنها را از کار کردن منع کردن، این خود بیانگر ایست که طالب ها گروهی نیست که اونا برای حکومت داری ساخته شده باشند، چون طالب ها از حکومت داری و هیچ آگاهی ندارند، بنابراین هیچگاه نمیتونن یک برنامه بسیار مفید و یکی یک سیاست و پالیسی داخلی درست به خاطر تنظیم امور شهروندای افغانستان ایجاد کنند، تدوین کنند. ای توقع از طالب ها که اونا میتونن یک جامعه ایدئال برای مردم افغانستان ایجاد کنند، من فکر میکنم بسیار یعنی یک رویای تحقق نیافتنی است، یک آرزویی است یا یک توقعی است که هیچگاه ما به او دست یافته نمیتونیم، چنانچه در طی 7 ماه گذشته تمام برخوردها، تمام رفتارها و تمام کارکردهای گروه طالبها این موضوع را واضح ساخت که اونا هیچ یعنی هیچ نوع آگاهی در مورد حکومت داری ندارن و امی ظرفیت و توانایی هم ندارن تا ای که بتانن یک نظم به وجود بیارن به خاطر بهبود وضعیت مردم. و اینمی خودش سبب شده که امروز که طالبها به قوانین هیچ نوع اعتنا ندارن، قوانین نمیپذیرن. زمانی که ما قوانین نمیپذیریم، این خودش بیانگر عزیز که ما خواهان به وجود آمدن نظم در اجتماع نیستیم. زمانی که قانون نپذیری به این معنی است که نظم نمیخواهی در اجتماع، اگر اول در خانواده خود فکر کنیم و بعد از اون در اجتماع نمیپذیریم. و از طرف دیگه طالب ها گروهی هستند که هیچگاه زنها را من حیث انسان به رسمیت نمیشناسند و ای که هر روز محدودیت هم وضع کرده میرن، خودش این موضوع را بیشتر روشن می سازه که اجنوا تعهد اجنوا اراده بر تامین حقوق زن ندارن و اجنوا اراده هم بر اساس بر در این رابطه که زن انسان است در جامعه و من حیث یک انسان بشر شهروندان از حقوق و فرصت های مساوی برخوردار شوه، اجنوا تعهد ندارن و می خودش سبب شده که از یک سو فرصت های کاری را زن ها می گیرن و از طرف دیگه اقدام به جمعواری گداها در روی جاده های کابل می کنن که در حالی که هیچ نوع گزینه به خاطر پیشبرد زندگی کسایی که به خصوص زنها و کودکایی که از نهایت مجبوریت در هوای سر دست به تگدی میزنن، هیچ نوع برنامه هم ندارن. و مطمئنن این خودش هم میتونه که پیامدهای بسیار منفی را بالای خانواده هایی که زیر خط فقر اقتصادی در افغانستان زندگی میکردن و زنها نانآور خانواده بودن، کودک ها مجبور بودن کارهای شاقه انجام بدن، کودک ها مجبور بودن که به خاطر تأمین زندگی سایر خواهرها و برادرانشان در خانواده از پدرشان در جنگ ها از دست داده بودن و اونا دست به تگدی می زدن، یا زنهایی که دست به تگدی می زدن امرو با کودکان خردسالشان، اما بالاخره یک لقمه نان را که اونا به دست می آوردن او هم با این ممنونیت ها و این جمعواری گده ها بدون برنامه از اونا گرفته می شه و واقعا این وضعیت نگران کننده است. و در مورد از که چرا در کمک هایی که سرازیر شد در افغانستان در 7 ماه پسین حدود 2 میلیارد دلاری که به افغانستان سرازیر شد و اجنا و
تغییر در زندگی مردم افغانستان و بخصوص در تغییر در رابطه با وضعیت بحران بشری که امروز در افغانستان متاسفانه حاکم است و وجود نوارد. خب یک موضوع کاملا واضح و آشکار است. اولی که 2 میلیارد دلار که به افغانستان سرازیر شد در حدود 17 ماه پسین، هیچ نوع میکانیزم شفاف در رابطه با دریافت ای کمک ها و همچنان توزیع ای کمک ها بر مردم آسیب پذیر وجود نداره. کمک ها به افغانستان می آید، هیچ نوع گزارش دهی از دریافت از ای کمک ها وجود نداره. و از طرف دیگه موجودیت فساد در ادارات مختلف که کمک ها به این ادارات سپرده می شد، خود از این هم یکی از موارد بود که هیچ تغییر را به وجود نورد. و از طرف دیگه نهادهایی که در رابطه و کمک های بشر دوستانه در افغانستان فعالیت می کنند، همیشه شاکی هستند و شکایت از اونا ایست که وقتی که اینا اقدام می کنند به متوزیع کمک های بشر دوستانه، 1% را باید بر طالب ها بپردازند. مطمئن زمان که 1% که الان بر طالب ها پرداخته می شه، بر مردم که نیاز دارند، بخصوص به زن هایی که نیازمند هستند و این کمک ها باید بر از اونا رسانده شود، متاسفانه ای کمک ها بر ای زن ها و بر ای خانواده ها ایج وقت نمیرسه. از طرف دیگه بارها سازمان های بین المللی بخصوص ملل متحد ادعا کرده که پول که به افغانستان فرستاده میشه، پول های افتوار 40 میلیون دلاری و 80 میلیون دلاری که به افغانستان فرستاده میشه، این پول ها یک بخش از ای بر پرداخت معاش آموزگارای زن است، یک بخش دیگه رزی بر پرداخت حقوق کارمندای زن است که در نهادهای مختلف صحی فعالیت میکنند، و یک بخش دیگر از این برمیگرده بر کمک های بشر دوستانه، کمک های بشر دوستانه بر مردمی که نیازمند هستند و مردمی که در بحران اقتصادی شدید زندگی میکنند. متاسفانه یک تحقیقی که چند وقت پیش انجام شده بود و یافته های از او شریک ساخته شد، دو یافته ای که در اوجا زیاد قابل توجه بود ای بود که یک تعداد زیاد آموزگارای زن که در ولایت های مختلف امرای از اونا مصاحبت شده بود، اونا گفتند که حدود 6 ماه است که اینا هیچ نوع حقوق دریافت نکردند، و همچنان یک تعداد کارمندان زنی که در نهادهای مختلف سیهی در ولایت افغانستان، در ولسوالی ها، در قریه ها فعالیت میکنند، اونا هم عین موضوع را ذکر کردند و اونا گفتن که ماهاست که حقوقشان را دریافت نکردن. پس ای به این مناس پول که جام جهانی به افغانستان میفرسته، ای پول به اهداف که فرستاده میشه مصرف نمیشه، و از یک طرف دیگه هیچ نوع میکانیزم نظارت و ارزیابی از فرستادن ای پول ها و از توزیع ای پول ها بر مردم که نیازمند هستند وجود نداره. نبود یک میکانیزم نظارتی در رابطه با کمک های بشر دوستانه در افغانستان خودش هم سبب شده تا ای که فساد بیشتر شوه، ادارات مختلف دستگاه حاکم که دخیل هستند در رابطه با کمک های بشر دوستانه، اینا یعنی بتانن بیشتر فساد اختلاس کنن، پول ها ایف و میل شوه، و این سبب شده که پول به مردم که مستحق هستند نرسه، و بالاخره هر روز بجای ای که کمک ها بتانه، آمار فقر و گرسنگی و قحطی را در افغانستان کاهش بده. ما هم روزه میبینیم که آمار گرسنگی، فقر، قحطی در افغانستان بلندتر میره و هم روزه گزارش ها نشر میشه که مثلا امو ار گزارش را که اگر شما مقایسه ببینین، گزارش که ایما نشر میشه نظر به گزارش که مای بعد نشر میشه، یک آمار بسیار بلند را سیر سعودی فقر، قحطی، گرسنگی و فیصدی مردمی که با بحران اقتصادی و بحران بشری مواجه هستند او را بلندتر نشان میده. بسیار تشکر خانم یفتلی. خانم جلیل، متاسفانه صحبت های شما ناتمام ماند، در ادامه میتیم بفرمایید در مورد ای که آیا نهادهای مالی، سازمان هایی که حمایت مالی میکنه از افغانستان اعمال فشار اونو میتونه منجر به تغییر رأی طالبان در مورد منع آموزش و کار زنان شود یا نه؟ با معذرت از این که مقطع شدم چون مکمل شبکه اینترنتی مقطع شد به چند دقیقه،
دو مسئله رو میخواستم اشاره بکنم. مسئله اولی بود که نگاه حق محور است و نهادهای همه جانبه و در این زمان تمام کشورهایی که به افغانستان هنوزم در افغانستان دخیل هستن و کمک میکنن مجبور هستن که مسئله حق زن در اولویتشان باشه و دلیلی که از مالی دهندای خود پول میگیرن و به افغانستان روانه میکنه یک ارزش اساسی یا یک ارزش امو کلانی که پشت منظوری تمام و پولا است، فکر میکنم قصه برابری جنسیتی و حق زن و حق بشر در افغانستان است. و حتی اگر کمیته سویدن و کمیته ناروی را بیانیه رسمیشان یا استیتمنت های رسمیشان ببینین، بسیار واضح گفته که اگر زن در نهادهای ما کار نکنه به ایمان است که ما به زنهای افغانستان خدمت نمی کنیم و یک مسئله ای است که فکر میکنم گپ معقول است. تا وقتی که زن دخیل نباشه ما نمیتونیم ادعا بکنیم که ما به زن خدمت میکنیم یا دسترسی زنها را به کمک ها تامین کرده میتونیم. به او خاطر گپشانی است که اگر قرار باشه ما تنها به مردای افغانستان کمک بکنیم ما نمیتونیم این کار را کرده، مردم ما اجازه نمیتونیم. مسئله دومی است که آیا فشارا مؤثر هست، یعنی اقدامات اخیری را که نهادهای بین المللی کردن آیا مفید است؟ ما فکر میکنم که این اقدامایی است که ما قبل از رسیدن به این مرحله باید جامعه جهانی اقدام را میگرفت. یعنی یک بحث کلانی را که ما همیشه با نهادهای بین المللی داریم گپی است که شما چرا باید بگذارین بعد از 1.5 سال بعد از این که طالبا قدم به قدم به اینجا رسیدن شما میتونستین فشارا رو وقت بیارین تا ای که امروز که ما به اینجا رسیدیم شما این فشارا رو بیارین، میتونستین حداقل یک قسمت از این فشارها رو زمان بیاریم. یعنی این نقطه ای است که ما مرحله وار به این نقطه رسیدیم، یعنی چیزی نیست که در ظرف یک شبانه روز اتفاق افتیده باشه. وقتی که قصه تحصیل دخترها میشه اول مکتبشان بند شد باز پانتونشان بند شد. من خوش هستم که فشارها امروز به اندازه ای هست که من فکر میکنم مؤثر است، به دو دلیل. یکی که طالبا امو مدیریت اوضاع برشان مشکل میشه و مجبور هستن، حتی همیالم من مطمئن هستم با آن که کسایی که به نمایندگی از طالبا صحبت میکنن و امو بسیار زیاد بیباک هستن و یایی که با بیباکی صحبت میکنه به ای که اینا میتونه یک فشار بالای ما باشه، اما فشار هست بالایشان از هر لحاظ. و مسئله دومی است که فشاری که محدودیت رک جامعه بین المللی وضع کرده، فشار داخلی ده یا یک فعالیت مدنی یا یک تحرک مدنی در افغانستان ایجاد میکنه که فشار داخلی بالای طالبا بیاره. و کلانترین امو مثالش قصه ننگرهار بود، وقتی که معسلین بچه یا معسلین مرد در سر به سر امتحانات نهاییشان خودداری کردن از رفتن به امتحان، یا استادا در قندهار و ولایت دیگه و ولایاتی که حداقل میتونم خلاف توقع طالبا بود به خاطر حق زن مردا استاده شد. و من فکر میکنم که اینی فشار داخلی مؤثر به خاطر ازی است، به خاطر که یکی خود زن و مرد استاده میشه. و مسئله دومی است که تا وقتی که درد مشترک نباشه بین زن و مرد صدا یکی نیست و صدا زیاد نیست از لحاظ نمبر و تعداد. به اون خاطر من فکر میکنم که محدودیت آخر را که جامعه بین المللی مانده امی زن و مرد در یک ترازو طول میکنه در افغانستان. و وقتی که بسیار مشکل است که آدم توقع بکنه وقتی که کسی عین درد تیر نکنه، عین صدا را بلند بکنه یا از عین درد صحبت بکنه. و حال ما فکر میکنم وقتی که کرکت افغانستان شاید به یک تعداد هموطنهای ما اما بحث‌های متفاوت و مخالف داشته باشند، اما وقتی که تیم کرکت در افغانستان مردانه محدودیت سرش وضع میشه، من فکر میکنم مردها مجبور میشه که به خاطر زنها استاده شود. به اون خاطر یک مؤثریت دیگه ایره که میداشته باشه ای است که مردا هم اما درد محدودیت فعالیت های زنها یا محدودیت دسترسی حق دسترسی زنها به حق اساسی شانه هم تجربه میکنه و این تاثیر امو محدودیت سر زنا پس دوباره تاثیر سر فعالیت های مردا میداشته باشه. من فکر میکنم وصل کردن این دو قصه امو فشارهای داخلی رو سر طالبان زیاد میکنه و در عین زمان ما امو تحرک در افغانستان داریم و باعث میشه که تحرک بیشتر شود.
بسیار تشکر خانم جلیل. ما به بخش دوم برنامه میریم. از خانم معصومه اسما، نام کاملش هم اینجا دیده نمیشه، از خانم اسماست به نظرم. خواهش میکنم اگر اسرا، معصومه اسرا، اگر صحبتی، نظری یا سوالی داشته باشه در رابطه با، البته محدودیت زمانی در نظر بگیرین و در رابطه با موضوع صحبت کنید، بفرمایید. عرض سلام دارم حضور همه شما عزیزان که در این اسپیس تشریف داریم. عرض سلام حضور هست و که هست های محترم و خانم جلیل و خانم یفتلی عزیز. صحبت هایشون شنیدیم و استفاده لازم را بردیم. من میخواستم در رابطه با عنوان اسپیس شما کمی صحبت بکنم، در رابطه با پیامدهای اجتماعی و فرهنگی من آموزش و کار زنان. ببینیم، من صحبت های خود با یک مقدمه شروع میکنم، امیدوارم که شما کمی صبوری داشته باشین. در رابطه با اوضاع سیاسی فعلی که در افغانستان جریان داره، همه ما و شما میدانیم که در طول 1.5 سالی که گذشت، در جریان سیاستی که دنیا و جامعه جهانی در قبال مردم افغانستان در پیش گرفته، همه ما آگاه شدیم. مدت 1.5 سال میشه که کشور ما افغانستان دو دستی توسط قدرت‌های منطقه و جامعه جهانی به دست طالبان تحویل داده شده. ببینید، هر حکومتی، هر قدرتی که در افغانستان تا فعلا حاکمیت داشته، با توجه به یک ایدئولوژی در کشور ما و شما نقش بازی کرده. اما قسم که 20 سال گذشته چندین کشور قدرتمند دنیا با شعار دموکراسی و آزادی وارد کشور ما شدن و زنای افغانستان با استفاده از این فرصت توانستن که یک حرکتی به خود بتن، سر بیرون بیارن و درس بخوانن و در جامعه حضور پیدا کنند و پیشرفت کنند. همو قسم الان با آمدن طالبان که با ایدئولوژی بر مبنای بنیادگرایی دینی هستن، تمام فعالیت های زنان افغانستان در همه زمینه ها، چه اجتماعی، چه اقتصادی و چه سیاسی، محدود شده. محدود که چه عرض کنم، کاملا کنار زده شدن. زنان افغانستان قربانی ایدئولوژی بنیادی طالبان هستند. سیاست ابزاری طالبان در استفاده از اسلام زنان افغانستان را 20 سال دوباره به عقب رانده. و حالا برمیگردیم به اصل موضوع اسپیس، پیامدهای اجتماعی و فرهنگی رو شما سوال داشتیم. پیامدهای اجتماعی و فرهنگی من آموزش و کار زنان در افغانستان را من از دو جهت فعلا خودم به چیزی که در ذهنم است برای شما میگم. اولی که در بستر خانواده این گونه میتونیم تعریف بکنیم که سواد و تحصیلات مادر در یک خانواده منجر به افزایش نرخ سلامت و بهداشت خانواده، ارتقای سطح تحصیلات و وضع تربیتی فرزندان میشه که این تاثیر خیلی مهمی بر سلامت بهداشت فرزندان و تربیت و آینده آموزشی اونها داره. و این واضح و روشن است که یک مادر بی سواد این تاثیرات را پرقدرت نمیتونه در درون یک خانواده داشته باشه. یک بانوی بی سواد و عقب مانده به روی فرزندان خودش هم تاثیر میگذاره و او فرزندان هم فردا وارد جامعه میشن و وضع او اجتماع هم برای شما واضح است که برای ما و شما واضح است که امکان داره یک جامعه انتحاری پرور و تروریست پرور باشه. مورد دومی که بانویی که سواد نداشته باشد توانمندی ایران نداره که فردا روز در دنیای مدرن امروزی فعالیت کنه و از لحاظ اقتصادی خودش و خانوادهش را ارتقا ببخشه. این وضعیت زنان وابسته را در اجتماع به وجود میاره که سراسر باید نگاهشان به جیب شوهر و پدر و برادر باشه و همونطور حتی که شما میدانین همه زنان هم حتی از این نعمت جیب پدر و شوهر و برادر برخوردار نیستن و تا زنانی هستن که سرپرست ندارن و تا آخر عمر اونها باید به چه فسادهای آلوده نشوند که بتونن امو کانون خانواده خودشان را به هر حال تا یک جای پیش ببرن و یه حتی از امو امکاناتی که همی طالبان فعلا برای زنان افغانستان مناسب دیده، خیلی از زنان برخوردار نیستن و این زمینه فساد را به وجود میاره در اجتماع، در جامعه. در قسمت رفتار جامعه جهانی و قدرت‌های منطقه بگویم براتون که چیزی که برای همه ما و شما واضح شده ای است که رفتار جامعه جهانی و قدرت‌های منطقه نسبت به افغانستان بر حسب منافعشان هست در منطقه. اونا اگر کاری هم بخواین برای ما شما انجام بتن، خیلی کوتاه مدت و سرگرم کننده خواهد بود. ایره ما براتان واضح میگم. اونا الان به راحتی میتونن طالب را مثلا از حکومت کنار بزنن، همونطور که 20 سال گذشته تونستن این کار را انجام بدن و این برای ما و شما واضح است. و الان
اونا خودشان منافع خود در نظر میگیرن، چون به راحتی میتونن به اهدافشان توسط یک گروه تروریستی برسن و تنها هدفشان هم فعلا این هست که این گروه را کم کم پیش چشم جهانیان کم کم و پیوسته به مرور زمان پیش چشم جهانیان موجه بسازن. و از حق هم نگذریم، حکومت سابق افغانستان هم کارنامه خوب و موجهی از خودش بر جای نگذاشت و از فرصتی که پیش آمده بود استفاده درست نشد. البته این هم یک سناریو بود که پیش از پیش تنظیم شده بود و طبق برنامه از پیش طراحی شده پیش رفت. این به ما نشان میده که قدرت که داشته باشی میتونی آب سر راستر سرچپه بکنی. تنها راه حل به نظر من فعلا برای برون رفت از بحران کنونی در رابطه با مردم افغانستان و به خصوص زنای افغانستان با وجود آمدن یک استقلال و یک وحدت سرتاسری در افغانستان است و ایجاد یک حکومت همه پذیر، نه فراگیر، همه پذیر، همه او را قبول داشته باشند میتونه باشه. و این فعلا برای در کشور ما و شما با وجود نظام طالبان، حکومت طالبان، یک رویای دست نیافتنی است. پس برای فعلا میتونم که برای بهتر شدن اوضاع با کسانی که هستن، نخبگان ما که خارج از کشور آورده شدن، با حامیان طالب لابی داشته باشن و اونها رو قناعت بتن که ما میفهمیم و میدانیم که شما در کشور ما چه کردین و چه سیاستی فعلا در قبال کشور ما شما در پیش گرفتین و پیاده کرده روان هستین. ما آگاه هستیم، ما انسان هستیم و میفهمیم. پس بیاین شما لابی رو یک کمک کنیم. مثلا تنها راه حل برای برون رفت از بحران کنونی با وجود آمدن یک وحدت سرتاسری در افغانستان است و حکومت همه پذیر، نه اینکه فراگیر، همه پذیر. و ولی خب این یک رویای دست نیافتنی است الان فعلا با وجود حکومت طالبان در افغانستان. برای فعلا ما میتونیم برای بهتر شدن اوضاع با حامیان طالب لابی داشته باشیم و اونها را قناعت بدیم که ما مطلع هستیم که شما در کشور ما چه کردین و چه سیاستی را الان در پیش گرفتین و مطلع هستیم و میفهمیم. لطفاً پس فکر نکنین که ما در این سناریویی که شما را انداختین را ما قبول داریم و با توجه به ما پیش میریم. پس لطفاً بیاین عمیق‌تر لابی که حالا بالاخره میتونن در توانتون اونا رو قناعت بدین که زنان افغانستان را در این زمینه، در زمینه پیشبرد سیاست های خودشان در منطقه چوب سخت خودشان قرار نتن و امی لابی ها میتونن. این موکی هست که امی لابی رو بکنن؟ کسانی هستیم که الان ببینین چرا امی خارج کردن نخبگان کشور از افغانستان هم بدون دلیل نبود. شما میدونین که سازماندهی شده بود و این باید صورت میگرفت به خاطر ای که اینا جلوگیری بکنن از یک انقلاب درونی در داخل کشور، ای که بتونن به راحتی حکومت طالبان را در افغانستان بیاینن سر مردم بقبولانن. اینا باید این نخبگان را خارج میکردن از کشور. خب الان میتونن، حالا هم کار به جای رسیده که از خارج هم آدم نمیتونه کاری انجام بده، ولی ما میتونیم تلاش خودمون رو بکنیم، در صحبت‌های خودمون رو داشته باشیم، استدلال‌های خودمون رو داشته باشیم، حق خواهی و دادخواهی خودمون رو ادامه بدیم و به اونا بفهمانیم که لطفاً زنان، از زنان افغانستان استفاده نکنین در زمینه پیشبرد اهدافتون. در آخر صحبت‌های ببخشید من اگر طولانی صحبت کردم، یک سوال از بانو جلیل عزیز و بانو یفتلی عزیز دارم که فکر میکنم هر کدومشان هم انشاءالله در خارج از افغانستان هستن، اگر هر کدومشان مایل بودن جواب بدن. در قسمت احقاق نسبی حقوق زنان در افغانستان در طول همین یک و نیم سال گذشته، آیا اینها کدام فعالیتی را انجام دادن و یا دستاورد داشتن؟ اگر بله خوشحال میشیم که با ما در میان بگذارن. تشکر از اینکه اجازه دادین صحبت کنم. ممنون. بسیار تشکر از شما که سهم گرفتین. تشکر از شما. مهمانان عزیز، اگر هر کدام شما اگر دوست داشته باشین، خانم جلیل اگر شما دوست داشته باشین در این مورد پاسخ بگویم، بفرمایید. سلامت خانم اسرا، تشکر از سوالتان. ما چی کردیم؟ فکر میکنم خانم یفتلی و ما هر دوی ما در بخش بحث حق زن، اما از دو بود متفاوت شاید کار بکنیم. کاری که ما میکنیم من حیث افغانایی که بیرون از افغانستان هستیم و با استفاده از روابط خود، با استفاده از پلتفرمایی که در اختیار داریم، کار ما نمیتونه فراتر از دادخواهی و لابی کردن باشه. یعنی ما کسایی نیستیم که بتانیم فراتر از نفوذ در داخل ساختار از طریق افراد دیگه مؤثریت داشته باشیم، چون بر صورت ما اتباع کشورهایی که هستیم اتباع او کشورها نیستیم و در داخل ساختارهایشان نیستیم.
و کار دادخواهی زمانگیر است. ما نمیتونیم بگوییم که در 1.5 سال ما میتونیم دستاورد کاری را که در 1.5 سال کردیم دستاورد شما داشته باشیم. اما کار ما، اما در اولویت کار ما حد هر جایی که کار کردیم فکر میکنم هایلایت کردن ای که طالب چرا یک رژیم نامناسب بر افغانستان است و طالب چه آسیب پذیری به افرادگرایی داره و طالب چقدر افغانستان آسیب پذیر میکنه به یک تروریست ها و شبکه های جرمی در افغانستان فعالیت داشته باشن و در عین زمان محدودیتی را که طالب ها بالای زن افغانستان فراهم میکنه چقدر یک نقش کلان و بارزه در بحث افرادگرایی و بحث ساختن افغانستان به اقلانه تروریزم بازی میکنه. بحث کلانتری را که ما داریم ای است که اگر ما میخواییم که افغانستان یک مشکل به منطقه و به جهان نشه، پس باید زن افغانستان در تمام مسائل افغانستان دخیل باشه و دخیل کردن زن افغانستان در تمام مسائل افغانستان وقتی میشه وقتی که فعالیتشون محدود نشه، حقشون، حق تحصیل و حق دسترسیشون به عدالت و حق امو داشتن امنیت غذاییشون ازشان گرفته نشه. اما بسیار مشکل است که ما امو نتیجه شو بگوییم، که ما امو نتیجه به سطح اقدامات کوچک میتونیم بگوییم که داشته، اما ای که ما بگوییم که به سطح کلان یک تغییر کلی بیایه، ما فکر میکنم یک بحث کلانتر و فراتر است و ما در گروه ها و به سطح افرادی که کار میکنیم یا گروه هایی که هست فکر میکنم کوچکتر از یک بحث کلان است. طبعا سهم ما بدید خود ما یک سهم بارز است، اما در یک بحث بسیار کلان شاید ما یک قطره آب در یک بحر کلان باشیم. اما برداشت ما ای است که تمام کارهایی را تلاشایی را که ما میکنیم و گروه های دیگه میکنه، افغان های دیگه به سطح شخصی خود میکنن، همیشان مثل یک زنجیر میتونه در میان مدت و در دراز مدت یک نتیجه متفاوت داشته باشن. به او خاطر نمیتونم بگویم که ما دستاورد کار ما به سطح عمومی که ما اوضاع افغانستان یک تغییر در اوضاع افغانستان ببینیم چی است. من فکر میکنم که مشکل است که آدم بعد از 1.5 سال نتیجهش امروز رویش بحث بکنم. به خانم یفتلی پس میکنم. خانم یفتلی ببینیم که میخواین چیزی اضافه بکنن. به نظرم خانم یفتلی صدای ما رو نمیشنوه. جناب صمیم نعیمی خیلی دیدم دیر منتظر موندین. شما اگر تبصره سوال مشخص در رابطه با موضوع برنامه داشته باشین بفرمایید. سلام، وقت همه بخیر. نظری صاحب تشکر از اینکه بر ما فرصت گذاشتین. صدای ما رو دارین؟ بله، میشنویم. نظری صاحب، من مشخص سوال از میمانه ندارم، فقط یک مورد میخواستم برایشون شریک بکنم. اون موردی که در حدود 1.5 سال که از حاکمیت طالبان میگذره در افغانستان، متاسفانه میفهمین شرایط بالای زن و بسیار زیاد چی که مستقیم را رخصت کردن از ادارات و از آموزگاه و دانشگاه به می شکل محدودیت ها بسیار زیاد شده. یک بخش کلان از مشکلات دیگه ای که نظری صاحب، یک تعداد از دوستای ما، از همکارای ما که در رسانه ها کار میکردن، خصوصا بانوا، امروز یک وضعیت بسیار بدی قرار دارن. متاسفانه ما که در افغانستان هستیم، من فعلا خودم در افغانستان هستم، با یک جمع کلان از خبرنگارا تماس داریم. یگان وقت دادخواهی هم کردیم که متاسفانه با تهدید و اینا روبرو شدیم. و ما خواهشم از دو میمان عزیز، بخصوص خانم یفتلی که همیشه برشان پیام گذاشتیم و واقعا که همکاری کردن با خبرنگارا در حد توانشان، هم در بحث مالی و هم در بحث معنوی، و کی واقعا جای خوشی است. و من خواهش جدی از شما، از جناب نظری صاحب، سایر همکارایی که در اینجا حضور دارن، ایست که در بحث خبرنگارای زن، خصوصا مردا،
شما توجه بیشتر بکنین، چون امروز حاکمیت طالبا خبرنگارا را در افغانستان به عنوان جاسوس ها اینا میشناسن. متاسفانه یک کلمه بسیار بد است وقتی که برای WFP و نهادهای سازمان بین الملل، سازمان یونما و اینا ما مراجعه کردیم، متاسفانه هیچ کمک بر از اینا صورت نگرفته. ما داریم خبرنگارایی که بسیار در یک وضعیت بد قرار دارن، باور بکنید که اما نان یک شبه خدا ندارن. به خیر سلامت باشین، تشکر از اینکه من فرصت گرفتم. در رابطه با موضوع خوب بحث نداشتیم. خانم ستاره شما بفرمایید اگر بحثی یا سوال مشخص از مهمونای ما داشته باشید. درود خدمت همگی، انشالله که خوب باشید. تشکر بسیار زیاد از اینکه فرصت دادین. سوال ما مشخصا از خانم حسنا جلیل است. اینا یادآور شدن در مورد فشارهای بین المللی. ما میخواستم ازشان بپرسم که دقیقا هدف گپشان از کدام فشارهای بین المللی است، در حالی که ما شاهد بودیم هر هفته میلیون ها دلار به جیب طالبان از طرف جامعه جهانی به جیبشان ریخته میشد. امروز شاهد هستیم که جهان در حالی که طالبان را به رسمیت نشناخته میای امروزشان قراردادهای 20 چند ساله را امضا میکنه و معدنای ما را از افغانستان بیرون میکشه. این خب یک کار غیر قانونی حساب میشه و همچنان لابی جهان برای طالبا برای که فقط یک بیانیه نشر میکنن که مثلا محدودیت های وضع شده بر زنان شما لغو کنید. گویا جهان فقط طالبا فقط منتظر همین بیانیه و همین اعلامیه جهان است که به خاطر همین اعلامیه ها محدودیت وضع شد، کال به خاطر از اینا باید تجدید نظر شد. دقیق منظور خانم جلال از فشارهای بین‌المللی. تشکر شما. تشکر خانم ستاره. سوال شما گرفته شد. خانم جلیل اگر شما پاسخ بدین مورد بعد به مخاطب بعد می در این قسمت میخواستم یک مسئله را اشاره بکنم. وقتی که ما از امضای قراردادا با طالبا صحبت میکنیم، ما فراتر از چین و پاکستان کشور دیگه را نمیشناسم که با طالبا قرارداد امضا کرده باشه. این دو کشوری است که امو ارزشایشان یا پالیسی خارجیشان با افغانستان متفاوت است از کشورهای کمک کننده به افغانستان یا کشورهایی که در 20 سال گذشته به افغانستان کمک میکردن یا امروز هم کمک میکنن. اما چین منعیس یک کشور دموکراسی نیست، یا چین یک کشوری نیست که حتی آزادی شهروندهای خودش تامین بکنه و تفاوت زیادی با طالبان ندارن از دید از اینکه چطور با مردم خودش برخورد میکنه یا مردمش مدیریت میکنه. با او خاطر نمیتونیم بگویم وقتی که ما جهان میگیم که در رابطه با کشورهای ما صحبت میکنیم که افغانستان حمایت کردن در 20 سال گذشته و امروز حمایت مالی میکنه افغانستان، یا مو پاسخ به بحران حقوق بشری و بحران چی میتهمی نیاز به کمک های بشر دوستانه، نیازمندی افغانستان به کمک های بشر دوستانه فراهم میکنه، پوره میکنه. ای اکثریتش کشورهای دموکراتیک است، کشورهای مثل چین و پاکستان نیست. خط چین و پاکستان در 20 سال گذشته با افغانستان بسیار واضح بود و میایم در قسمت از این که کشورها در بعضی جایا طالبان زیر فشار قرار میته و در بعضی جایا خاموش میشینه. فراتر از توقع است ما از یک کشوری توقع داشته باشیم که تمام منافع خودش با منافع ما عیار بکنه. و حتی ما منعیس افغان ها در 20 سال گذشته ای کار نکردیم. در جایی که مجبور بودیم شاید مجبور شدیم که منافع خود قربانی بکنیم، اما در جایی که زور ما میرسید ما هم منافع خود قربانی منافع حتی کشورهای حامی خود نمی کردیم. و در جایی هم که تضاد یا اختلاف نظر بین افغانستان و بین کشورهای حامی ما بالا می شد، در جایی بود که تضاد منافع بود. به اون خاطر اگر ما از کشورهای اسلامی منطقه توقع داشته باشیم یا کشورهای غربی داشته باشیم که کل روابطش با افغانستان مختص بکنه به مسئله حق زن، اگر از دید اونا ببینیم اما
نمیخواین قطع رابطه بکنن از هر لحاظ. با آن که از دید رسمی اگر ما ببینیم تقریبا قطع رابطه است، اما از غیر رسمی ببینیم هنوز هم افغانستان میخواین زیر لنز خود نگاه بکنن. به او خاطر سخت است که ما مثلا از یک کشور مثل امارات توقع داشته باشیم که همزمانی که یک بیانیه میده که ما با این پالیسی طالبا مخالف هستیم، در عین زمان با افغانستان کاملا قطع برید بکنن و به هیچ جای دنیا این اتفاق نمیفته. به او خاطر برداشت ما ای است که تا جایی که ما میتونیم کشورهایی که در بعضی مسائل با ما هم نظر هستن، مثلا بحث حق زن، تا امروز یک بیانیه به قوت بیانیه که در اواخر سازمان کشورهای اسلامی داد یا OIC داد، اینقدر ما یک بیانیه قوی نداشتیم تا امروز. اما فکر میکنم در جایی یا در موضوعات ما نمیتونیم که کلی ببینیم، مجبور استیم که تقسیماتش بکنیم. در هر بحثی که ما متحدین خودم میداشته باشیم یک کسایی داریم که هم نظر هستن، ما مجبور استیم سر امو کار کرده بریم. نمیتونیم بگوییم که امارات ما بیانیه تا خوش آمدید نمیگیم به خاطر از اینکه، یا سعودی بیانیه تا خوش آمدید نمیگیم به خاطر که قبلا خودت پاکستان حمایت میکرد، یا همیال هم پاکستان حمایت میکنی و پاکستان طالبان حمایت میکنه یا مستقیم حمایت میکنی. به او خاطر ما برداشت ما ای است که بیانیه های شما باید خوش آمدید بگوییم و یک نقطه ای است که ما میتونیم سر از او کار بکنیم، یا یک نقطه ای است که ما هم دادخواهی لابیگری خود میتونیم در اطراف امو بحثا بکنیم و در این زمان از اونا به حمایت از امی روایتی که ما و شما خلق میکنیم، به یک طالب پالیسی هایشان برای زنا یا پالیسی های ضد زنا هایشان باید پس دوباره برگرفته شد. ما فکر میکنم یک مسئله خوبی است. اما در غیر از او، اگر ما از موقفی که هستیم فعلا، حتی در 20 سال گذشته بودیم، اگر ما ببینیم ما و شما یک عنصر ضعیف‌تر هستیم تا کشورهای منطقه و تا کشورهای دیگه که منافع در افغانستان داره. به اون خاطر کار ما این است که ما منافع خود در نظر گرفته ببینیم که در کجا میتونیم بهره ببریم از بیانیه‌هایشان. ما هنوز امیدواری به این دارم که اگر بیانیه هایشان تداوم پیدا بکنه و در این زمان یک جا شوه با مقاومت مدنی افغان ها، ما فکر میکنم یک در میان مدت و دراز مدت یک نتیجه بهتر میداشته باشه. بسیار تشکر خانم جلیل. جناب M.R. کریمی، شما اگر صحبتی یا سوال مشخص داشته باشین در رابطه به مسئله برنامه بفرمایید. با سلام به شما و مهمانان برنامه شما. جناب آقای نظری، اگر اجازهشون باشه من یک تحقیق داشتم و بسیار کوتاه یک چند آمار رو مطرح بکنم. در افغانستان یک پژوهشی داشتم، این که بادر داشت کوتاه. آره، ببینین وقتی که خانم جلیل و این مهمان دیگه برنامه شما از بحث زنان صحبت میکنن و محدودیت هایی که بر زنان وضع شده، این محدودیت هایی که اکنون طالبان به وجود آورده خب ریشه در یک بستری دارن که در یک بستر فرهنگی دارن که در ذات خوب بر زنان محدود کننده هست. گرچه خوب اینجا ظاهر قضیه و با یک سری شکلیات داریم مثلا مطرح میشه، و اما این بستر چیزی که خیلی جدی هست. من یک نمونه خدمت شما عرض میکنم، شما نگاه کنین در این بستر فرهنگی برای افغانستان برای زنان بستر جهنمیه به معنای واقعی کلمه. تصور کنید 22.5% از دانشجویان تمام دانشگاه های افغانستان زنه، یعنی چند؟ یعنی 78% مردان است در دانشگاه، 22% زنان تشکیل میده. با همه این گویش هایی که در دوران دموکراتیک میگفتیم و فصل نو و وضعیت جدید و وضعیت خوبی برای زنان افغانستان در دورانی که خانم جلال خودش هم این هست و اینا، ما 78% دانشگاهان را مردانه داریم دانشگاه را و 22% فقط زنانه هست. در بخش کارمندان ملکی هم به این ترتیب سطح کمی داره. در سطح اردو فقط 0.83% زنان هست، 0.83%. در وزارتخانه که خود حسنا جلیل با عنوان معین هست 2% زن در اردو در پلیس ملی قرار داره، 2.15%. خب ایشان در صورتی که اتفاقا تحقیق در زمانی هست که خود خانم جلیل اونجا معینه و معین است به عنوان یک زن و اتفاقا در نقش زن باید بکنه، 2% ما زنان را داریم. و همین رقم در چوکی های مدیریتی ما 10% را داریم. ما از سال 1398 و 99 دارم صحبت میکنم، 10% در چوکی های مدیریتی قرار داره. و همین رقم در بخش
مجلس که وقتی ما میگیم که بسیار تاکید هم شدن در قانون اساسی افغانستان آمدن، ما 27% مجلس نمایندگان را داریم و 22% هم از مجلس سنا را زنان را داریم. خب تصور کنید بعد در بخش چند همسری وقتی ما میگیم 7.7% مردان افغانستان چند همسری دارن، یک آسیبه. در بخش خانواده هم که میگیم بالای 70% خانواده ها از تعداد 6 خانواده بالا هستند. و بعد در بخش ازدواج های اجباری وقتی میرسیم بالای 60% سنین بین 15 تا 19 و زنانی که اکنون 35 ساله هستند، زنانی که اکنون 35 ساله هستند، شما تصور کنید بین سنین 15 تا 19 ساله ازدواج کردن. خب در سن 15 سالگی ما میگیم ازدواج زیر سن دیگه، و ازدواج اجباری و ازدواج زیر سن یک از مشکلات بسیار جدی زنان میتونه باشه. وقتی ما از پیامدهای اجتماعی فرهنگی من زنان آموزش زنان صحبت میکنیم، یعنی این بستر وجود داشته. حالا اینجا در بخش اینترنت وقتی ما میرسیم از هر 100 زن 2 زن به اینترنت دسترسی داشته، از هر 100 زن 2 زن به اینترنت دسترسی پیدا میکنه. خب در دنیایی که ما امروز قرار داریم و دنیای عصر رسانه میگیم، این عصر به نام عصر رسانه است و عصر تکنولوژیک است. در عصر تکنولوژیک زن افغانی هر از هر 100 زن 2 زن به اینترنت دسترسی پیدا میکنه که او هم بخش اینترنتی نه و آگاهی هم نه، بوده بسیار مسائل مثل از واتساپ، از ایمو، اینا به خاطر ارتباطات و نوع استفاده از موبایل و زنگ اینا رو بیشتر کاربرد داشته و نه که در سطح بخش آموزشی و اینا کاربرد های و فانکشن های آموزشی داشته باشه. خب آمارهای فراوانی در اینجا ما دارم، باز وقتش نیست، من میخواستم میره بپرسم که در زمانی که خانم حسنا جلیل با عنوان معین هست، زمانی که این فعالین جامعه مدنی ما و کسانی که در حرف از حقوق زن میزنن، می خانم زرقای افتلی و امثال زنا که در عرصه هم چقدر فعالیت کردن یا نکردن، در اینمی تر یک دوره ما یک جامعه که 20 سال میلیاردها دلار در این کشور آمد، تصور کو 0.8% در ارده ملی زن هست، 20 سال 2% در پلیس ملی زن هست، از 100 نفر 2 نفر در اینترنت دسترسی داره، 22% دانشجویان افغانستان رو زن تشکیل میده، 7% چند همسره، بالای 60% ازدواج اجباری وجود داره. بفرمایید سوال خود بفرمایید جناب کریمی سیف. مشخصا اینا میرم من میخوام عرض کنم که شما از کدام طالب فعلا صحبت میکنید؟ طالب در ریشه های فرهنگی جامعه وجود دارد، نه از طالب حاکم بر امر سیاسی جامعه. واسه خانم موینا میخواستم بشنم. تشکر. بسیار تشکر. سلامت. خانم تشکر از سوالتان. بله آقای نظری ببخشید من صحبتتان قطع کردم. بفرمایید. تشکر از سوالتان و تشکر از شریک شدن آماری که از تحقیقتان به ما کشیدین. آمارتان بسیار شبیه به آماری است که ما در سال 2021 برای کمیسیون وضعیت زنان در سازمان ملل داده بودیم، با کمی تفاوت، اندک تفاوت. من دقیق نمیفهمم که برای کدام نهاد تحقیقتان کرده بودین، اما آمار بسیار شبیه است. ما چند مسئله رو میخواییم اینجا پیش بکنم. یک، از میلیاردها دلاری که شما صحبت کردین، میلیاردها دلار مصرف 1 میلیون دلار فی عسکر نیروهای آیساف بود. یعنی تمام پولی را که شما روش صحبت میکنین پولی نیست که مستقیم به افغانستان آمده و سر افغانستان مصرف شده. یک قسمت گزاف یا یک قسمت کلان ای پول قصه یا مو پولی بود که بر مبارزه با تروریسم در افغانستان مصرف شد و از یک دپارتمنت وزارت های دفاع کشورهای ناتو و امریکا به دپارتمنت دیگه انتقال یافت. و قصه دیگه که مسئله دیگه که میخوایم اینجا اضافه بکنم در قسمت ای که چقدر پول مصرف شد و نتیجهش برخلاف توقع یا نتیجه بسیار مؤثر نداره، پولی که مصرف شد تنها مسئله، یعنی آجندای برابری جنسیتی یک آجندایی است که در هر پروژه، در هر بودجه و در هر فعالیت و در هر اولویت باید جابجا شود. اما اگر ما بیاییم که مشخص کار کرده باشیم به این که خب ما بیلیون‌ها دلار روی از این انداخته باشیم که ما مبارزه با
ازدواج دخترای زیر سن یا چند همسری کرده باشه، این فکر می کنم ای کار نشدن، شفاخانه جور شده، سرک جور شده و امو بحثای انکشافی افغانستان یا پروژه انکشافی افغانستان در او شامل بوده، جمع نصف او پول برای بازنگاه کردن نهادهای دولتی بود و برای امو مصارف عملیاتی نهادها بود، تنها نهادهای دولتی نبود بلکه نهادهای دیگه هم بود و شامل این جامعه شد. و مسئله ای که آیا دولت چقدر حضورش در 20 سال گذشته موثر بوده و جامعه مدنی موثر بوده، من نمیگم که ما یک دولت آیدیال داشتیم یا جامعه مدنی آیدیال داشتیم و فوق العاده بود و بی‌عیب بود. در 20 سال هر کشور امو جامعه مدنیش و او هم یک کشوری که اصلا به فعالیت مدنی و به تجربه نهادهای مدنی رو در افغانستان ما نداشتیم. در یک کشور مثل افغانستان 20 سال ما فکر میکنم جامعه مدنی ما بسیار رشد کرده بود و در عین زمان ما اگر از یک دولت 20 ساله توقع داشته باشیم که توقعی که از لابلای صحبتهای شما ما داشتم، ما فکر میکنم دور از تصور است. مسئله دیگه میاییم روی آمار و ارقام. شما گفتین که 22% از زنا 2% از زنا دسترسی به اینترنت داشت. شما باید آمار مقایسوی ببینین. چند فیصد مردا دسترسی به اینترنت دارد؟ در کل افغانستان 8% دسترسی به اینترنت هستند. من نمیگم که ما در جایی رسیده بودیم بعد از 20 سالی که نابرابری به حد اعظمش بود. ما بعد از 20 سال در جایی نرسیده بودیم که زن و مرد از لحاظ دسترسیش به منابع، به فرصت و به خدمات ما یکسان کرده باشیم، اما پیشرفت وجود داشت در 20 سال. شما گفتین که 2% اینترنت داشت، کل افغانستان 8% دسترسی به اینترنت داشت و او هم یک آماری بود که اکثریت ما فکر میکردیم که شاید یک کمی غلو کرده باشیم. قصه دیگه 27% در پارلمان بود. افغانستان قبل از سال 2001 چقدر زن ما داشتیم که نمایندگی از مردم کرده میتونست؟ 27%. اگه شما بازی رو مقایسه کنین با کشورهای منطقه، با کشورهای آسیای میانه، با ایران، با کشورهای دیگه، اگه شما مقایسهش بکنین، افغانستان پیشرفتش همیشه گفته میشد که بسیار سریع بوده در 20 سال. شما گفتین 22% در سنا دارین. شما یک بار مقایسه با آمریکا و با بریتانیا و با کشورهای دیگه غربی نکنین. این کشورهایی است که صدها سال یا قرنها را گرفت تا به اینجا برسه. و افغانستان یک کشوری بود که بعد از دهها جنگ و قبل از جنگ هم نقش زنها را اگه شما ببینین بسیار بارز نبود. اگه ما بگوییم که زنها 50% پارلمان تشکیل میداد و بعدا اومد به 27% پارلمان، نه، ما اگه پیشرفت خود مقایسوی ببینیم و در مقایسه با کشورهای دیگه که با اوضاع افغانستان مشابه است ببینیم، افغانستان پیشرفتش سریع بود. یا مثلا شما از حضور پلیس زن یا زنها در اردو صحبت میکنین، ما یک قوای بسیار زیاد کلان داشتیم در افغانستان، تنها 190,000 داخل و بیرون از ساختار پلیس ملی افغانستان ما پلیس داشتیم و 234,000 سقف اردوی ما بود. اگر شما به نمبر باز ببینین که ما بیشتر از 5,000 زن داشتیم و او هم در یک محیط مثل افغانستان که حضور زن در نهادهای امنیتی و دفاعی بسیار یک گپ نو بود به ما و شما. اگه شما مقایسوی فکر میکنم ببینین، باز پیشرفت اقدر از دید منفی نمیبینین پیشرفتی را که ما در 20 سال گذشته داشتیم. و مسئله دیگه ای که بحث کلانتر روی ای بود که عمیق سر رب به فرهنگ افغانستان دارم، ما برعکس فکر میکنم اگه فرهنگ افغانستان اقدر مسئله زن محدود فعالیت ها و دسترسی زن به حقوق اساسیشان محدود میکرد، ما اینی پیشرفتی را که هر کشور منطقه میگه که افغانستان بسیار سریع پیشرفت داشت، اینی فرصت و اینی پیشرفت ما نمی داشتیم در 20 سال. و 20 سال یک نسل نیست. اگه شما مقایسه بکنین با کشورهایی که در امن بوده و مثل ما 20 سال در وسط جنگ، در میدان داغ جنگ همزمان که پیشرفت کرده، اگه شما مقایسهش بکنین، من فکر میکنم یک پیشرفت فوق العاده خوب بود. و ای که ما بیایم توجیه بکنیم کارکرد طالب و به ای که فرهنگ افغانستان بستره برای ازی کار مساعد میکنه، من مخالف هستم، من کاملا مخالف هستم. ما در 20 سال کارایی کردیم که امو تابو شکنی بود. تمام زنهای افغانستان از جامعه مدنی گرفته تا خانمایی که در سنا بودن، تا خانمایی که در سیاست بودن، تا خانمایی که در پارلمان و سنا بودن، هر کدام اینا امو سقفهای شیشهی رو شکستان تا به جایی که هستن برسن.
اما دلیل کلانش فکر می کنم ای به ایم نبود که کل جامعه یک طرف باشه و تنها زنا به طرف دیگه باشه. همون قدر که مخالفین بود، نظریات منفی بود، تا یک حدی نظریات مثبت و مشوقین هم بود. ای هم به پارت فرهنگ افغانستان است و یک جزء فرهنگ افغانستان است. اینال برداشت ما این است که من من حیث اگر کسی بیای کار کرده طالب توجیه بکنه یا یک هموطنی بیای توجیه بکنه به ای که آمار نشان میده که قبلا ما برابر نبودیم و کار کرده طالب در این می چارچوب یا در این قالب توجیه بکنه، ما کاملا موافق هستم، مخالف هستم با ای گفت. ها ما در افغانستان یک مسئله را که من اشاره میکنم و این مسئله ربط به بیانیه عمران خان در سال 2021 داره که گفت مردم افغانستان نمیخواد دخترهاشون تحصیل بکنه، ایره من رب به اونجا به اون میتونم و در این زمان به صحبت شما میتونم. مردم افغانستان یک ایده زیادی که ما روش صحبت میکنیم یک جامعه خاموش هستن. دلیل خاموشی یا یک صفحه سفید است. هر کس روش هر چیزی که بنویسه همون رو نوشته میتونه، هر کسی که در اول بنویسه همون مینویسه. جامعه خاموش به خاطر ازی است که یک چیز وقتی که ارزشش نفهمد چطور میتونه که بر از او استفاده شود. وقتی که یک پدر در یک دور منطقه فکر که خوست در یک دور منطقه اروزگان دایکندی یا یک جای دیگه، وقتی که خودش امو از درس محروم بوده باشه، وقتی خودش نفهمد که درس چی به درد میخواد، درس دخترش فراتر از اینکه یک دختر دکتر میخواد یا معلم میخواد، وقتی که خودش نفهمد چطور میتونیم که از او توقع بکنیم که خودش اولین کس باشه که استفاده شود. وظیفه اینمی کسایی که ما و شما هستیم که خود معتقد به اینمی ارزش ها میدانیم، وظیفه ما است که بر از وا بفهمانیم تا ایک وا پس بیای بلشکر ما یک جای شود. مردم میتونه خاموش باشه اما مخالف تحصیل در فرهنگ افغانستان نمیتونه باشه و بسیار، یعنی به من بسیار مشکل است که من چوب باشم وقتی که یک کسی پالیسی های طالبا رو بیاید در قالب فرهنگ افغانستان یا در قالب عنعنات افغانستان توجیه بکنه و او هم یک کسی که خودش مطمئن استم شما محقق بودین، در یک نهاد تحقیقی کار میکردین و دسترسی مثل همه ما دسترسی به تعلیم و تحصیل داشتین و همه ما از تعلیم و تحصیلی که دولت در 20 سال گذشته فراهم کرده بود مستفید شدیم. یعنی توقع ما از شما فراتر از او است. اگر شما بیاین بگوین که طالب از بطن امی جامعه میخیزه، بله طالب از بطن امی جامعه میخیزه، مکس جامعه افغانستان و پاکستان است، یعنی طالب تنها از افغانستان نیست، اگر به سطح رهبریش هم شما ببینین. اما هر جامعه افرادگرای خودم داره، هر جامعه فعالینی را داره که برای یک تعداد ارزش‌ها استفاده میشه و در بین مردمی را داره که خاموش هستن، نیاز دارن که یک کسی برشان بگویه که خو اینی رای درست است. و در 20 سال گذشته وقتی که حکومت یا جامعه مدنی یا نهادهای بین المللی اینجوا رسانه ها یک سلسله ارزش ها را و قصه مخصوصا آل بحث ما روی دسترسی زنها به حق اساسی شان است، وقتی که اینا را ترویج میکنن ما بسیار کم مخالفت بایی داشتیم. میلیون ها دختر مکتب رفت، به هزارا و به لک دختر طرف پانتونا رفتن، مردم کار میکردن، 30% در حکومت، 28% کارمندای ملکی حکومت را تشکیل میدادن، 11% در بستای مدیریتی و تصمیم گیری بودن. در 20 سال شما با هر کشور مقایسه کنید فوق العاده پیشرفت سریع است به دید من. بسیار تشکر خانم جلیل. از خانم صحرا کریمی خواهش میکنم اگر صحبتی یا پرسش داشته باشم. سلام، خوب هستین، تشکر از این که مرا در اسپیستون دعوت کردین. من فقط میخواستم که یک نکته را البته از دید فرهنگی یا از دید کسی که در حوزه هنر و فرهنگ فعالیت میکنه بگویم که ببینید، نگاه بکنین که اجتماع افغانستان و همچنین فرهنگ افغانستان چه نوع فرهنگی است. فرهنگ افغانستان و اجتماع افغانستان در واقع دارای فرهنگ دیداری و شنیداری است، یعنی آنچه را که با آنچه را که میبینن و با آنچه را که میشنون از او طریق هم میاندیشن. یک اجتماعی نیست که درش مثلا اندیشیدن از نوع آکادمیک، از نوع بسیار مثلا تحقیقاتی، پژوهشی و اینها ریشه دوانده باشه که بعدها مثلا مردم در او غور بکنن و با توجه به اون تحقیقها و نظریه ها و دستاوردهای تحقیقی و پژوهشی مثلا تصمیم بگیرن. بنابراین وقتی که
اجتماع وقتی که مردم یک کشور از نگاه دیداری و شنیداری تصمیم میگیرند که چه کاری را بکنن، یعنی آنچه میبینند، آنچه جلوی چشمشان است، اونها را مجاب میکنه که یک کار را انجام بدن. در 20 سال گذشته در واقع با توجه که من به نقاط بسیار زیادی از افغانستان، به نقاط بسیار دوردست شمال و جنوب و مرکز سفر کردیم، با مردمان عادی نشستم، آنها وقتی دیدن که عده زیادی، عده کثیری دخترایشان را به مکتب فرستادن یا خانمها کار کردن و در اثر اون کار کردن درآمدی داشتن که او درآمد اوضاع اقتصادی نه تنها خود و خانم بلکه خانواده را بهبود بخشیده، مردم او را دنبال کردن. این خیلی مثلا خیلی مثالهای زیادتری میشه گفت. و در این حال در 20 سال گذشته من اصلا کار به مسائل سیاسی، کی خوب بوده، کی بد بوده، کی سیاه بوده، کی سفید بوده، کی خاکستر بوده، اصلا کار ندارم. من فقط به عنوان یک زن، به عنوان یک کسی که به هر حال در مجتمع کار کردم و دیدم، این نوع دید فرهنگی، دیداری و شنیداری را رسانه ها، برنامه های متعددی که به هر حال تبلیغ میکردن و سعی میکردن که حضور آموزشی و همچنین فعالیت کاری و همچنین اشتغال زنان تبلیغ بکنن، در 20 سال گذشته خیلی اهمیت داشتن. و امروز اگر طالبان دست میگذاره روی مسئله آموزش و همچنین فعالیت، کار و حضور زنان در اجتماع، مطمئن باشین که ای ریشه خیلی خیلی زیادی به نوع نگاه دوگم و پسمانده و در این حال بسیار برنامه استراتژیک خودشان داره که زنها رو حذف بکنن. اوکی، بخشی از این نگاه دوگم، این نگاه بسته طالبان، متقابلا کسایی را که نگاه سنتی دارن به مسئله حضور زنان، اصلا به مسئله وجود زن و هستی زن، خوب تحت تاثیر قرار میده. دو، این که اکثریت جامعه افغانستان جامعه‌ای هستن که بستر روستایی داشتن، یعنی عملا شهرنشینی یک پدیده مدرن چندین دهه گذشته بوده، یک چیز عمیق نبوده. یعنی شهرنشینی یک پروسه بوده که به هر حال حالا یک بستری داشته، ولی بیشتر که گسترش پیدا کردن، یعنی بود و باش در شهرها، زندگی در شهرها، شهروند شدن و همچنین تن به یک سری قواعد و قوانین و مقررات شهری دادن، پروسه یک پدیده بوده که در چندین در سالهای گذشته اتفاق افتاده. اکثریت کسانی که وارد کلان شهرها شدن و زندگی کردن، کسانی بودن که از روستاها اومدن با اونمو بک‌گراند روستایی، با اونمو دید سنتی، و اونها نیاز به پروسه ای را داشتن که ادغام بشن، یعنی بتونن در این ادغام یک سری از بایدها و نبایدها و قراردادها و قراردادهای شهری رو قبول بکنن. بنابراین وقتی شما راجع به آموزش و کار زنان صحبت میکنین، مسئله ای است که این رابطه مستقیم و حتی غیر مستقیم، ولی بیشتر مستقیم با فرهنگ شهرنشینی در افغانستان داشته. به موازاتی که فرهنگ شهری در افغانستان رشد پیدا کرده، به موازاتی این که فرهنگ شهری در افغانستان و در ذهن اجتماع افغانستان قبول شده، به همون موازات هم آموزش زنان و دختران هم رشد پیدا کرده، حضور زنان در اجتماع رشد پیدا کرده. این که حالا یک جای 2% بوده، یک جای 3% بوده، یک جای 100% بوده، اون مسائل آماری است، ولی در کلیتش زنان حداقل در 20 سال گذشته و حداقل در 10 سال آخر حضور چشمگیری در پروسه سریع شهری شدن کلان شهرهای افغانستان داشتن، و ای به خاطر آموزششان بوده، حضور گستردهشان در مراکز آموزشی، چه از مکتب گرفته تا تحصیلات عالی بوده، حضورشان در حوزه های کاری و فعالیت های انجام بوده، حالا چه فعالیت های دولتی بوده، غیر دولتی بوده. حالا این که بسیاری میان که میگن این مسئله فرهنگی است، این مسئله بخش، مثلا اوکی یک بخشش فرهنگی است، ولی یک بخش عظیمش یک برنامه و یک اجندای کاملا مشخص ذهنهای طالبانی و افرادی هست که در گروه تصمیم گیری های کلان طالبان حضور دارن و همچنین دست های پشت پرده و
و جامعه جهانی که اینجا مثلا نقش آلترناتیو جامعه مدنی را در افغانستان بازی میکنن، اینها فکر میکنن با اطلاعات سیاسی که در مورد افغانستان دارن اینها میتونن از نگاه فرهنگی و اجتماعی هم افغانستان را دچار تغییر بکنن. اما ما همه میدانیم در پروسه شهری شدن، در پروسه مدرن شدن، همانا جامعه مدنی و افرادی که فعالیت های مدنی بومی میکنن بسیار تاثیرگذارتر هستن تو عوامل خارجی. پس بنابراین نباید این بازی را بسیار مسئله را فرهنگی بکنیم و به یک فرهنگ بتازیم، به یک قوم بتازیم، یک فرهنگ بالا ببریم، یک فرهنگ پایین ببریم. اگر شما به کلیت فرهنگ افغانستان نگاه بکنین، ما هنوز پروسه شهری شدن ما کامل نشده بود، ما در پروسه بودیم، یک پروسه بالاخره دوامدار بود، یک جامعه از یک بستر جنگ و و و و و خیلی چیزها داشت گذار میکرد. ما در مرحله گذار قرار داشتیم و در این مرحله گذار من فکر میکنم نسل جدید افغانستان داشت خوب پیش میرفت. مسئله اینه که بیایم خیلی مستقیم و بدون رودرباستی و بدون هیچ مشکلی بیایم بگیم که طالبان و مفکوره طالبانی و آن برنامه و آن تاکتیکی که اینا در نظر گرفتن با منع آموزش دختران و زنان، با منع کار زنان در چه در حوزه دولتی، چه در حوزه بین المللی، چه در حوزه خصوصی، در واقع اجندای خاصی را دنبال میکنن بدون اینکه بیایم کدام قوم مورد بی احترامی قرار بدیم یا کدام چی. مسائل فرهنگی را ما نمیتونیم در حال حاضر با مسائل سیاسی خیلی خلط بکنیم به خاطر اینکه مغلق میشه. در حال حاضر همین گونه هم مسئله افغانستان مغلق هست، پیچیده هست. پس بیاییم به نظر ما کسانی که اهل تفکر هستن، کسانی که اهل اندیشه هستن، کسانی که میخواین طرح مسئله بکنن و در مورد وضعیت زنان افغانستان صحبت بکنن، بیاییم همه به یک حداقل به یک تفاهم برسیم که طالبان در کلیتش به عنوان یک گروه تروریستی و ضد زن جنگی را که پیش گرفتن جنگی است با زنان افغانستان و جنگ با زنان افغانستان همه عرصه را مورد حمله قرار میده، نه تنها آموزش، نه تنها کار، بلکه هستی زن افغانستان را مورد حمله و مورد تجاوز و مورد در واقع توهین و تحقیر قرار میده. وقتی که به این نتیجه رسیدیم بعدن ما میتونیم چیکار بکنیم؟ بعدن تونستیم بر وقتی علیه دشمن اصلی تانستیم یک موضع مشخص داشته باشیم و تانستیم با او از این موضع بتانیم او را نقد بکنیم، او را در واقع بتانیم بهش حمله بکنیم و و و خیلی روی کارت‌های دیگه، بعدا ما میتونیم به مسائل زیر مجموعه فرهنگی اجتماعی بپردازیم که او یک پروسه دوامدار است. شما نمیتونید در از 3 هفته 4 هفته مسئله فرهنگی را در افغانستان حل کنیم. یک پروسه است که عوامل ها، فاکتور ها و بسیار بسیار فعالیت های موازی متفاوت و حتی مخالف میخواید تا بتانید شما بستر فرهنگی یک جامعه را دچار تغییری به سوی مثبت بکنید. ما فکر میکنم که بیایم همه ما روی یک روی کرد و روی یک یعنی دیدگاه همسان و همسو به تفاهم برسیم در مورد طالبان، اینکه طالبان در کلیتش مخالف حضور زن و مخالف هستی زن هست و نگاه طالبان به زن یک نگاه شیگونه، یک نگاه بسیار ابزاری از نوع بسیار بدویش هست. ما چطور میتونیم در این راستا مبارزه بکنیم؟ چطور میتونیم در این راستا حرف خودمون را نه تنها در عرصه اجتماع به طور بومی و در عرصه کشوری و در عرصه منطقی و همچنین در عرصه بین المللی میتونیم این دیدگاهمون را به اینها ثابت بکنیم و اونها را بقبولانیم که خلط مسئله نکنن؟ مسئله اصلی خود طالبان است، مشکل اصلی خود طالبان است و نوع تفکرشون. زنده باشین. بسیار تشکر خانم کریمی. به پایان برنامه رسیدیم و برنامه را با جنبندی که خانم زرقا یفتلی خواد کردن به پایان میرسانیم. خانم یفتلی هستین؟ متاسفانه پیش از اینکه برنامه را جنبندی کنن ایشان به نظر ارتباطشان قطع شدن.
پس شب و روزتان خوش و خدا حافظتان. برنامه را اینجا ختم میکنم.